Traffic's convoy, 2 trucks, 1 green station wagon. بهترین بازیگر زن فخری خرمش. We have our own laws. We have stopped their caravan. من نمیدونید که اصلا چه تحصیل در ایران چه شده. ما اطلاع نداریم گفتنی. گزارش هیئت اعزامی بررسی آتش‌سوزی سینماریخس آبادان گویای آن است که این آتش‌سوزی عمدی بوده است. درود بر شما، وقت بخیر خانم ها آقایان، به من و توهاب خوش آمدید. در میز خبر امشب من علی پیرهادی به همراه مدیا مصور در خدمت شما خواهیم بود. رد پای بنیاد مستضعفان در انفجار بندر رجایی مشخص شده، با اینکه رئیس بنیاد مستضعفان امروز گفته که در مورد این انفجار بعداً صحبت میکنه. امشب قراره در میز خبر بررسی کنیم که آیا پای یک پنهانکاری سیستماتیک در سطح کلان در جمهوری اسلامی در میونه؟ نگاهی هم خواهیم داشت به شرایط گروه بزرگی از کارگران بندر رجایی که نه بیمه دارن، نه امیدی به گرفتن غرامت و نه حتی خدمات پزشکی دریافت کردن. وقت شما به خیر. بحث امدادرسانی به بندر لنگه و مصدومان در این منطقه بسیار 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 داغ است. امروز قرار اینجا با یک امدادگر صحبت بکنیم درباره اینکه امدادرسان‌ها در چه شرایطی در بندر رجایی دارن کار میکنن و نقاط قوت و ضعفشون چیه. مردم زیادی هم هستن از نقاط مختلف ایران که الان دلشون میخواد به بندر کمک بکنن ولی دقیقاً نمیدونن چطوری. واسه همینم من یه سری به فضای مجازی زدم، با توجه به گفتگوها سعی کردم که به این سوال پاسخ بدم. بله، فاجعه بندری مشابه فاجعه بندر عباس در طول تاریخ رخ داده. چند تا شما امروز اینجا بررسی میکنیم، اما از اون مهمتر اینه که ببینیم دنیا چطوری بعد از هر کدوم از این فاجعه ها یه قانون ساخت. بچه سوتی منو داشتین؟ بندر لنگر از کجا؟ آره من داشتم فکر چون تو جنوب من رفته بودم بندر لنگه، تنها جایی که دیده بودم بندر رجایی در بندر عباس. خانم آقایان، با درود بیکران، امیدوارم تندرست باشید و پرتوان. خوشحالم در خدمتتون هستم امروز با علی حمید. درود بر شما. یار همیشگی و همکار نازنین خودمون. در رابطه مطالبه گری می‌خوایم صحبت کنیم. تماس‌های پرمهر شما رو خواهیم داشت. مانند همیشه همونجور که علی آقا مهمون ماست، دست خالی به این برنامه نیومده. تیکه بریده‌ای از ویدیوی فریدون فرخزاد براتون داریم که با هم مرور کنیم. در حالی که مردممون اکثریتشون عزادار هستن، تلویزیون جمهوری اسلامی انگار نه انگار کانالا رو عوض میکنی، یکی خوشحال‌تر. کانال خلیج فارس که اصلا یه جوریه که میگه همه چی آرومه، ما چقدر خوشبختیم. پیش از هر چیز اجازه بدین که مروری داشته باشیم بر چند خبر. محمد مهدی شهریاری عضو کمیسیون امنیت ملی و سیاست خارجی مجلس گفته یکی از سناریوهای اصلی در انفجار بندر رجایی باید این باشه که این اتفاق تلخ به واسطه خرابکاری مثل ریزپرنده‌ها یا عامل نفوذی رخ داده. به هر حال طرح این موضوع در کمیسیون امنیت ملی مجلس جدی است و باید به اون پرداخته بشه. همچنین ویدیوهای تازه‌ای منتشر شده که شدت موج انفجار در اون به ثبت رسیده. در مطبوعات و رسانه‌های داخلی امروز همچنین این نکته برجسته شده که هنوز مشخص نیست کانتینری که نقطه آغاز آتش‌سوزی و انفجار بوده چگونه به بندر وارد شده. مدیر عامل شرکت توسعه خدمات دریایی و بندری سینا که انفجار در محوطه این شرکت آغاز شده بود اعلام کرده قدرت موج انفجار و شعاع تخریب و سایر مشخصه های انفجار بیانگر محموله‌ای به شدت خطرناکه که باید توسط شرکت حمل کننده به صورت کتبی و رسمی به عنوان کالای خطرناک به بندر اظهار می شده. این در حالیه که این محموله به عنوان محموله معمولی و غیر خطرناک اظهار و بسته‌بندی و تحویل بندر شده بود. سپاه هم امروز در خصوص انفجار اظهار نظر کرده. احسان معزن معاون روابط عمومی نیروی دریایی سپاه پاسداران با بیان اینکه اسکله رجایی یک اسکله تجاری مدعی شده محموله های نظامی در اینجا ترددی ندارن. ما نه اطلاعی داریم و نه مأموریتی در این زمینه داشتیم. کمیته موسوم به بررسی علل حادثه بندر رجایی هم بیانیه منتشر کرده و
در اون بیانیه اعلام شده بر اساس بررسی‌های اولیه قصور در رعایت اصول ایمنی و پدافند غیرعامل محرز شده. مجلس شورای اسلامی هم امروز طرح استیضاح فرزانه صادق وزیر راه و شهرسازی رو کلید زده. مرتضی محمودی عضو هیئت اعزامی مجلس به بندر عباس بدون نام بردن از فرد یا نهادی گفته دروغ وارد کننده کالای خطرناک و تخلف مقرراتی مسئولان بندر رجایی عامل انفجار بوده. وارد کننده کالای وارداتی با اظهارات دروغ اون رو به جای کالای عادی در بارنامه وارد کرده. محمودی افزوده انفجار بندر رجایی با قصور وزارت راه و شهرسازی و همچنین سازمان بنادر و کشتیرانی رخ داده. اما شاهزاده رضا پهلوی با انتشار مطلبی در شبکه‌های اجتماعی این نکته رو برجسته کردند که عمق فاجعه و حقیقت توسط حکومت عامدانه از مردم دزدیده شده. آنچه در بندر عباس رخ داد یک حادثه تصادفی یا خطای انسانی نبود، بلکه یک جنایت سازمان یافته بود از جنس زنجیره جنایت‌هایی که این رژیم و بانیانش از سینما رکس تا امروز مرتکب شدند. ملت ایران 46 سال است که با انفجار زندگی می‌کنند. برای ایران و ایرانی هیچ ماده‌ای مرگبارتر و خطرناکتر از جمهوری اسلامی و رهبری فاسدش نیست. اما بر پایه ویدیویی که امروز منتشر شده، کارمند ترخیص گمرک بندر رجایی که در انفجار آسیب دیده از لحظه انفجار در مرکز کانتینرها میگه. این شهروند گفته وقتی که لیفت تراک با کانتینر برخورد کرده دچار جرقه شده و بعد از 2 دقیقه آتیش گرفته و کانتینر کنار اون هم دچار انفجار شده. ایشون گفته گوگرد در محل انفجار بوده. یعنی با نقطه اون کانون که اون توی فیلم ها اومده بود یه جایی اول آتیش میگیره چه فاصله؟ کانتینر کانکس اتاق من دقیقاً چسبیده بوده یک کانتینره. کانتینر لیفت را که بهش برخورد میکنه جرقه‌ای میزنه. 2 دقیقه کانتینر آتیش گرفت. بعد 2 دقیقه که آتیش گرفت کانتینر دوم جفتش دچار انفجار شد. اومدم صدا زدم کارگرها تو انبار بیان بیرون که متاسفانه کانتینرهایی که به ردیف بود باعث حرارت باعث شد کلا منفجر بشن. دیگه سولو و انبار که رفت رو هوا ما هم پرت شدیم. به فاصله 15-20 متر پرت شدیم. 20 دقیقه نیم ساعت فقط تکه آهن کانتینر از آسمون میبارید روم. فاصله کانتینر دوم با 20 تا کانتینری که زیر دستش بود در ورودی انبار بود. اون که منفجر شد بعد از 1 دقیقه و 7-8 ثانیه 20 ثانیه یه دفعه کانتینرها 1 به 1 با هم رفتن رو هوا. انبارم داخلش گوجر بود دیگه. با گوجر رفت تو هوا. حدود سفید مال گوجر بود. البته این روایت در فضای مجازی بسیار بحث برانگیز شده. وزیر کشور جمهوری اسلامی هم در صدا و سیما فرایند گسترش آتش رو اینطوری توضیح داده. بار می‌زدن، حالا بخشیش واردات بود، بخشیش صادرات بود. تا ساعت 12 و چند دقیقه مشغول کار بودن. 12 و چند دقیقه ناگهان یک شعله خیلی کوچیک و بعد از اون دود بیشتر شد، شعله بیشتر شد و این شعله که بیشتر شد خورد به کانتینرهای. بله، تصویری که دیدیم تصویر خبر دیگری بود که دیدیم صحبت‌های وزیر کشور، ولی خب صدای وزیر کشور رو میشنیدیم. در خبر دیگه از ایران، در اصفهان مدیر کل مدیریت بحران استانداری از انفجار سوله شرکت آوانار پارسیان واقع در بخش میمه شهرستان شاهین شهر خبر داده. در پی این انفجار بر پایه آمار استانداری 1 نفر جون خودش رو از دست داده و 2 نفر مصدوم شدن و اونها رو به بیمارستان منتقل کردن. من یه توضیح بدم که این شرکت میگن که شرکت تولید مواد ناریه صنعتیه. اما پیکر نگار کورکور، خواهر مجاهد کورکور، زندانی سیاسی محکوم به اعدام، از آلمان به ایران منتقل و شامگاه دوشنبه تحت تدابیر شدید امنیتی در روستای تخت کاشان از توابع شهرستان ایزه به خاک سپرده شد. نگار کورکور، خواهر مجاهد کورکور، زندانی محکوم به اعدام، در 26 فروردین ماه 1403 در آلمان بر اثر بیماری سرطان درگذشت.
ژان نوئل باروف وزیر امور خارجه فرانسه در سازمان ملل اعلام کرده فرانسه، آلمان و بریتانیا در صورت تهدید امنیت اروپا از سوی برنامه هسته‌ای ایران بدون تردید تحریم‌ها علیه تهران رو مجدداً اعمال خواهند کرد. در سوی دیگه رافائل گروسی مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی درباره بحرانی شدن وضعیت برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی هشدار داده و گفته شاید تنها چند هفته فرصت داشته باشیم. پس از قطعی گسترده و آشفتگی دیروز در بیشتر مناطق اسپانیا و پرتغال برق وصل شده. در خصوص قطعی برق اسپانیا و پرتغال اعلام شده عامل این موضوع حمله سایبری نبوده، اما تحقیقات در این خصوص ادامه داره. دادگاه اسپانیا در حال بررسی این موضوع است که آیا اقدام خرابکاری رایانه‌ای علیه زیرساخت‌های حیاتی عامل قطع برق بوده یا نه. برسیم به خبرهای تفصیلی امروز. در آغاز برنامه خبری امروز به آخرین جزئیات از انفجارها در بندر عباس بپردازیم. 4 روز بعد از فاجعه انفجار مرگبار در بندر رجایی، تناقض‌گویی‌ها درباره ابعاد این فاجعه و مهار کردن آتش ناشی از انفجارهای زنجیره‌ای ادامه داره. سخنگوی سازمان مدیریت بحران جمهوری اسلامی در گفتگو با خبرگزاری ایلنا گفته عملیات و فرایند اطفاء کامل بندر رجایی ممکنه تا 20 روز طول بکشه. این در حالیه که چند ساعت پیش از این اظهارات مقامات حکومت اسلامی گفته بودند عملیات اطفاء حریق امروز به پایان خودش خواهد رسید. این اظهارات رئیس مرکز مدیریت بحران استان هرمزگانه. ان شاءالله که ساعت آینده پیش‌بینی بر این هست که با توجه به اینکه از همه امکانات استفاده میشه بتوان اطفاء حریق به صورت کامل بله، این اظهارات در حالیه که محمد امین لیافت رئیس سازمان آتش‌نشانی بندر عباس به تلویزیون حکومتی گفته عملیات اطفاء حریق به سختی پیش میره. یه مقدار سخت شده به خاطر اینکه خب کانتینرهای خیلی زیادی درون محوطه هست. خب آبرسانی به درون کانتینرهای دربسته‌ای که دفرمه شده خیلی سخت هست. خب باید بازش بکنیم، آب بزنیم، خنک‌سازی رو انجام بدیم. اینا یه خورده زمان بر هست. محمد امین لیاقت بود رئیس آتش‌نشانی استان هرمزگان. شبکه‌های تلویزیون و حکومت هم با پخش این تصاویر محدود از بخش‌هایی از بندر رجایی مدعی شدند که وضعیت به حالت عادی بازگشته و این بندر کار خودش را از سر گرفته، در حالی که گمان زنی‌ها درباره علت انفجارهای مرگبار در بندر عباس ادامه داره و اغلب مقامات حکومت اسلامی انبار شدن کالاهای خطرناک در انبار کالاهای غیر خطرناک رو عامل این انفجار میدونن. احسان معظم معاون روابط عمومی نیروی دریایی سپاه پاسداران این گمانه که کالاهای خطرناک تجهیزات نظامی بوده رو رد کرده و گفته این اسکله تجاریه و محموله های نظامی در اینجا ترددی ندارند. در همین حال محمد مهدی شهریاری عضو کمیسیون امنیت ملی مجلس گفته یکی از سناریوهای اصلی در انفجار بندر رجایی اینه که به واسطه خرابکاری مثل ریزپرنده ها به وجود اومده باشه، اما احتمال انفجار خرابکارانه با حضور عوامل نفوذی هم مطرحه. اما محمد آشوری تازیانی نماینده مجلس از بندر عباس در گفتگو با تلویزیون حکومت با اذعان به عدم رعایت نکات ایمنی در بندر رجایی و انبار شدن کالاهای خطرناک در نقاط نامناسب گفته سایر بنادر در جنوب ایران هم از ضعف ایمنی رنج میبرن و امکان حوادث مشابه وجود داره. یعنی داریم در منطقه باز هم مناطقی که پدافند غیر عامل و نکات ایمنی در اونها باید تقویت بشه تا ما شاهد چنین اتفاقات ناگواری در این بندر یا بنادر مشابه نباشیم. حتما باید برنامه‌ریزی جامع در این زمینه صورت بپذیره و من به هر حال با بررسی هایی که در این حوزه انجام دادن به هر حال یکی از کارهای اساسی که با در دستورکار قرار بگیره به هر حال اجرای برنامه پدافند غیر عامل و به هر حال ایجاد به اصطلاح شرایطی که تجهیزات کامل در این بنادر اتفاق بیفته. شاید اگر به هر حال تجهیزات کامل در اونجا بود به اصطلاح دامنه این حادثه کمتر به اصطلاح خرابی به بار می آورد.
درباره امدادرسانی در نخستین ساعات بامداد امروز سفارت روسیه در تهران با انتشار ویدیوهایی از پرواز هواپیماهای امدادی این کشور بر فراز بندر رجایی و تلاش برای خاموش کردن آتش، اظهارات روز گذشته وزیر کشور جمهوری اسلامی مبنی بر عدم استفاده از این هواپیماهای امدادی روسیه رو هم تکذیب کرده. بعد از انتشار این ویدیوها خبرگزاری‌های جمهوری اسلامی مجبور به اذعان به استفاده از کمک روسیه برای امدادرسانی شدن. آمار حکومتی تا این لحظه آمار حکومتی که منتشر شده از جانباختگان این حادثه از شب گذشته همچنان 70 نفره. این در حالیه که یک منبع آگاه به روزنامه اعتماد گفته که به وزارت بهداشت ابلاغ شده آمار جدید رو تنها با صلاح دید مقامات منتشر کنن، اما گزارش‌های جسته و گریخته رسانه‌های حکومتی میگن امکان شناسایی جنازه‌های سوخته وجود نداره. در همین حال در اقدامی پرسش برانگیز جمهوری اسلامی تعداد مجروحان رو بعد از درمان سرپایی و در ترخیص کاهش میده. اما علی به کارگرها اشاره کردی و اینکه در این بندر خب اونطوری که گفته شده بیش از 90% کسایی که آسیب دیدن، حالا چه جانشون رو از دست دادن و چه اونهایی که مصدوم شدن، کارگرها و در واقع کارمندهایی بودن که در این بندر کار میکردن. مطابق آماری که من دیدم 14,000 کارگر اونجا به صورت مستقیم کار میکردن و چیزی حدود 42,000 کارگر ماهر و نیمه ماهر هم به صورت پیمانی قراردادی یا قراردادهای فصلی اونجا کار میکردن. اما اونطوری که من یه نگاهی کردم دیدم که تا این لحظه مجید تقیلو معاون بیمه مرکزی اعلام کرده که ما نمیتونیم بگیم دقیقاً چه میزانی خسارت وارد شده، به خاطر اینکه ما باید اول پرونده ها رو جمع و جور بکنیم و بعد که این پرونده ها جمع و جور شد ببینیم که حالا به چه کسایی بیمه تعلق میگیره چه کسایی بیمه تعلق نمیگیره. رئیس دادگستری هرمزگان هم گفته برای کارگرایی که بیمه شدن بیمه بیکاری و مستمری در نظر میگیریم. یه صحبت هایی هم در ادامهش کرده با صدا و سیما که بریم بخش هایش رو با هم بشنویم و برگردیم. دسته اول متوفیان هستند، متوفی که شناسایی شده همین امشب اسامیشون به صنعت بیمه اعلام میشه و ظرف 48 ساعت دیات اونها پرداخت میشه و متوفیانی که شناسایی هم نشدن پس از احراز هویت همین فرایند رو طی خواهند کرد. دسته دوم خودروهایی که دارای بیمه بدنه بودند در اسرع وقت و بدون سختگیری خسارتاشون پرداخت میشه و مقرر شد که از تخفیف بیمهشون هم کاسته نشود. دسته سوم خودروهای فاقد بیمه بدنه هستند که پرونده ها تشکیل میشه بعد از ارزیابی برای نحوه تأمین هزینه ها و پرداخت خسارت انشالله تصمیم گیری خواهد شد. دسته چهارم مصدومین هستند، دسته پنجم خسارت‌های تجار و بازرگانان هست و دسته ششم خسارت‌های خود بندر و شرکت‌های دولتی هست که احتمالاً اونجا خسارت‌های دیده باشن، اونها هم در برنامه هست. همه اینا در حالیه که ما هنوز نمیدونیم واقعا در میزان دقیق جانباختگان این اتفاق چقدر هست. حکومت میگه 70 تا، ولی اون چیزی که ما داریم در گزارش‌های میدانی میبینیم یا حداقل در صحبت با امدادگرا داریم میبینیم خیلی فراتر از این صحبته. و نکته اینجاست که الان مشخصا گفته شده کارگرهایی که بیمه داشتن، بیمه تامین اجتماعی داشتن، هزینه‌های درمانشون پرداخت میشه. اگر که جانشون رو از دست دادن یا نقص عضو شدن دیه پرداخت میکنن و خب اگر که از بین رفتن به خانواده‌هاشون هم مستمری داده میشه. اما ما گفتیم 42,000 تا کارگر اونجا کار میکنن که بیمه ندارن، بخش عمده ایشون. خب چه بلای سر اونها میاد؟ برای اونها هنوز هیچ راهکاری در نظر گرفته نشده و در واقع اونهایی که بیمه ندارن از همه این خدمات در واقع جا موندن. من امروز با 3-4 تا از این کارگرهایی که بیمه نداشتن صحبت میکردم. به من میگفتن که ما وقتی که خب مثلا
شروع کردیم به بالا آوردن خون و خودمون رو رسوندیم به بیمارستان. بیمارستان ها شلوغ بوده، ما رو نپذیرفتن، بهمون گفتن با برید بخش خصوصی. بخش خصوصی هم ما باید با پول خودمون درمان رو انجام بدیم، یا مثلا پرده گوشمون آسیب دیده و دیگه شنوایی نداریم. برای همه این کارها ما باید از خودمون هزینه بکنیم. اون هم در حالی که ما کارگریم و ماهانه دستمزد زیادی نداشتیم و الان هم عملاً از کارمون بیکار شدیم و حالا باید هزینه هم بدیم. در این حال از طرف دیگه هم به خانواده ها گفتن که خب بیایید برگاه رو امضا کنید تا ما به شما دیگه. قاعدتا هم اینا قراردادشون هم قراردادی مثل کارگرای فصلی، یعنی 3 ماه به 3 ماه پاشون میبرن که بیمهشون نکنن. بله دقیقاً همینطوره. تعداد زیادی این چنین هستن و خب گروهی هم که بهشون گفتن بیاید یه برگاهی رو امضا بکنید تا ما بهتون بخشی از بیمه رو بدیم. خب این برگاه ها چی ان؟ توی اونها چی قید شده؟ مثل بارهای پیش آیا بعد اونها رو از یک حقوقی محروم میکنن یا خیر؟ این هم چیزی نیست که ما هنوز یعنی راجبش اطلاع رسانی شده باشه و این کارگرهایی که بیمه ندارن الان شرایطشون خیلی وخیمه، به خاطر اینکه هیچ چکاپی هیچ چیزی هم صورت نگرفته ازشون و خیلی وقتا ما میدونیم که شاید از لحاظ ظاهری اونها آسیبی ندیدن، اما در واقع شاید در روزهای آینده دچار مشکل بشن و هیچ بیمه و حقی هم بهشون پرداخت نمیشه چون بیمه ای نداشتن. این در جمهوری اسلامی چیز مسبوق به سابقه ای. ما در خیلی جای دیگه هم دیدیم، ما در معادن هم همین بحث داشتیم. معادنی که فرو ریختن، کارگرانی که اونجا جان باختن، خیلیشون بودن که بیمه نداشتن. همین داستان اونها هم داشتن، یعنی باید مجبور بودن که خانواده‌هاشون خودشون هزینه درمان بدن، خودشون هزینه کفن و دفن بدن و خیلی از وعده ها و وعیدهایی که حکومت بهشون داد عملی نشد. بله یا خیلی دشواره. هنوز عملی نشده. توی مسائل دیگه بلایای طبیعی هم بوده، تو زلزله کرمانشاه بوده، در زلزله منجیل، هنوز از زلزله منجیل رودبار وعده هایی که حکومت داده برآورده نشده، چه برسه به این حوادثی که اخیراً. دقیقاً. و یه مورد دیگه هم کسبه‌ای هستن که آسیب دیدن، اونها هم به گفته شده که در صورتی که بیمه داشته باشن میتونن برن اقدام بکنن و خب مثلا بیمه آتش سوزی داشته باشن، بیمه انفجار داشته باشن، میتونن برن اقدام بکنن و پول. بعد حالا همه اینا اگه مشخص هم بشه، خسارت ها مشخص بشه، پول دیگه ها مشخص بشه، نقص اوضاع مشخص بشه، دیگه نقص اوضاع مشخص بشه، از کجا میخواد بیاره حکومت؟ تامین مالیش از کجاست؟ یعنی خود اونم یه پروسه دیگه ایه که باید اینایی که دنبال خسارتشون هستن اهالی تو ذهنشون داشته باشن که قاعدتا حکومت اونجا هم چند ماه اونها رو بازی خواهد کرد که در این حال که ما مهمترین مشکلمون الان کارگرهایی هستن که بیمه ای نداشتن و قراردادی بودن و الان از جیب خودشون تو این شرایط اقتصادی هزینه کنن. کمیته بررسی علل حادثه آتش‌سوزی در بندر رجایی که به ریاست مهدی دوستی استاندار هرمزگان تشکیل شده، در نخستین گزارش رسمی خودش وقوع قصور جدی در رعایت اصول ایمنی و پدافند غیرعامل رو تایید و اعلام کرده که اطلاعات نادرست و خلاف اظهاری در مورد ماهیت محموله ها یکی از دلایل اصلی این فاجعه بوده. با این حال در بیانیه این نهاد دولتی هیچ اشاره‌ای به نام شرکت یا نهادی خاص نشده و صرفاً وعده داده شده که با مقصران برخورد خواهد شد. همچنین در این اطلاعیه اومده که برای علتیابی قطعی نیاز به بررسی‌های فنی و آزمایشگاهی گسترده وجود داره و نتیجه نهایی به اطلاع مردم خواهد رسید. وعده‌ای که در سایه سابقه تاریک جمهوری اسلامی در اطلاع رسانی شفاف چندان امیدی به تحققش نیست. این کمیته همچنین از مردم خواسته تنها از طریق این مرجع اخبار مربوط به حادثه رو دنبال کنند، درخواستی که به نظر میرسه بیشتر با هدف مهار روایت‌های مستقل و رسانه‌های غیر حکومتی صورت گرفته باشه تا شفاف سازی واقعی. شورای اطلاع رسانی دولت هم سعی کرده ماجرا رو با واژه‌سازی‌هایی مثل مبهم از قبیل منبع قابل اشتعال جمع و جور کنه، در حالی که گمانه‌زنی‌های غیر رسمی از وجود موادی مثل نیترات آمونیوم، سدیم پرکلورات و هیدروژن پروکسید سخن میگن، ترکیبی مرگبار که با گرمای 40 درجه، انباشت طولانی مدت و بی اطلاعی از ماهیت اونها به انفجاری بزرگ منتهی شده. اما بیاین یه بار دیگه مرور کنیم چه اتفاقی در بندر رجایی افتاد. در شامگاه پنجشنبه انفجارهای پیاپی و آتش‌سوزی گسترده در محوطه کانتینری بندر آسمان بندر عباس رو شعله‌ور کرد. شدت انفجار
به حدی بود که صدای اون در قشم هم شنیده شد. بر اساس گزارش‌های حکومتی تا به حال 70 نفر در این فاجعه جان باختن و دست کم 1240 نفر دچار آسیب‌های تنفسی و روانی شدند. محل انفجار محوطه شرکت توسعه خدمات دریایی و بندری سیناست، یکی از اپراتورهای اصلی اسکله رجایی با مالکیت 22.6% بنیاد مستضعفان. سعید جعفری مدیرعامل این شرکت در گفتگویی با خبرگزاری ایلنا که کمی بعد از خروجی این رسانه حذف شد گفته بود محموله‌ای که منجر به انفجار شده برخلاف مقررات تحت عنوان کالای معمولی و بدون هیچ گونه برچسب و هشدار به بندر وارد و در انبار شرکت دپو شده بود. او گفته شدت انفجار نشون میداده که در کانتینرها مواد بسیار خطرناکی با قدرت تخریب بالا نگهداری می شده. همونطور که گفتم مواد شیمیایی چون نیترات آمونیوم، سدیم پرکلورات و هیدروژن پروکسید از جمله گمانه‌زنی‌های غیر رسمی درباره ماهیت این محموله هاست. اما این حادثه تنها به گزارش‌های مدیرعامل شرکت سینا محدود نمیشه. ابراهیم عزیزی رئیس کمیسیون امنیت ملی و سیاست خارجی مجلس در گفتگوی ویژه خبری گفته اگه محموله به عنوان کالای خطرناک یا نیازمند ایمنی بیشتر اظهار شده بود طبق سوابق بندر رجایی نباید در این محل نگهداری میشد و چنین محموله هایی باید در زونهای دیگری از بنادر نگهداری بشن. این محتویاتی که الان گزارش کردن وزارت کشور هم الان روی اون صحه گذاشته، سازمان بنادر اعلام میکنه به همکاران ما در این در واقع بازدید و نظارت اعلام کردن که موادی هست که برای امور کشاورزی و بهداشتی مورد استفاده قرار میگیره. لکن خب سوالات متعددی روی همین موضوع هست که آیا این از اون مقصد در واقع، چون معمولا اینها از مقصدی که بارگیری میشه مشخص هست، آیا این باید در همین زون تخلیه میشده، اینجا نگهداری میشده؟ این نکته حالا پیرو همین صحبت‌های شما که توی فضای مجازی خیلی مطرح میشه، میگن که شرکت وارد کننده واسه اینکه هزینه نگهداری و در واقع هزینه‌هاش کمتر بشه، حالا چه گمرکی چه نگهداری کمتری رو بده، محموله وارد شده رو به درستی اظهار نکرده. بررسی همکاران ما هم فعلا در این مرحله این موضوع رو تایید میکنه. بله که محموله اظهارات در واقع وارد کننده با محل در واقع نگهداری علل قاعده با هم انطباق نداشته. یعنی اگر این اعلام میشد که این محموله خطرناک هست یا نیازمند ایمنی بیشتر هست، گفتم بر اساس اون سابقه که خود من تو استان هرمزگان و به ویژه بندر شهید رجایی دارم، علل قاعده نباید اینجا نگهداری میشد. محل نگهداری در محموله ها و واردات محصولاتی که خطرناک است یا به نوعی نیازمند ایمنی بیشتر است معمولا در زونهای دیگر هست. شما اوکی؟ بله. اما شرکت سینا که بنیاد مستضعفان اون رو به تازگی به عنوان مجموعه برتر در حوزه منابع انسانی خودش معرفی کرده بود، حالا در مرکز یک رسوایی بزرگ قرار داره. سکوت نهادهای مسئول و حذف رسانه‌ای اظهارات مدیران اون هم نشونه دیگه از تلاش برای سرپوش گذاشتن بر واقعیت، از جمله اینکه حسین دهقان رئیس بنیاد مستضعفان در واکنشی عجیب و چند پهلو گفته درباره سینا و انفجار بعداً حرف خواهم زد و در ادامه هم وزارت راه و شهرسازی رو مسئول پاسخگویی معرفی کرده. با اردوان خوشنود کارشناس ارشد جرمشناسی علوم سیاسی و علم پلیس همراه میشیم که با ایشون بررسی بکنیم بیشتر این موضوع رو. درود بر شما جناب خوشنود. با توجه به اظهارات متناقض مسئولان حکومت و اینکه نقش بنیاد مستضعفانی که رو شده رد پای بنیاد مستضعفان در این ماجرا دیده میشه، از طرف دیگه میبینیم که نماینده میاد صحبت از ریس پهپاد میکنه، از یه نماینده دیگه از کالای بسیار خطرناک حرف میزنه. تمام این تناقضات آیا نشونه ای از یک پنهانکاری سیستماتیک در سطح کلان داره در جمهوری اسلامی یا خیر؟
درود بر شما و تردیدی نداشته باشید که این پنهانکاری هم سیستماتیک هم سیستماتیک به این معنا که بسیار گسترش داره، بسیار منظم روش کار میشه، برنامه ریزی شده هست و سیستمیک به این معنا که اصلا ریشه در حکومت داره این نوع پنهانکاری ها و این نوع تناقض‌گویی ها. و این خب چیز خیلی عجیبی هم نیست برای سیستم های توتالیتر و سیستم های دیکتاتوری که اتفاقا به این شکل هم گروه های مختلف جامعه اون بخش الیتش به گردن همدیگر میندازن ولی مشکل اصلی برمیگرده به این که جمهوری اسلامی و در جمهوری اسلامی عدم رعایت قانون. آقای خوشنود، چطور میشه که یه محموله‌ای که خودشون میگن بسیار خطرناک بوده بدون هیچ اعلام رسمی، بدون اینکه هیچ بررسی بشه، بدون اینکه نهاد ناظری از اون باخبر باشه، وارد یک بندر تجاری به اهمیت بندر رجایی میشه؟ چه کسی یا چه نهادی مسئول رسیدگی به این موضوع بوده؟ همونطور که عرض کردم این عدم رعایت قانونه که مدام کشور ما رو فاجعه پس از فاجعه داخلش میبینیم. از همین اتفاقی که در بندر عباس افتاده تا موشک زدن به هواپیمای اوکراینی تا آتش سوزی پلاسکو متروپول آبادان، اینا همه برمیگره به عدم رعایت قانون. اونم قانونی که خود جمهوری اسلامی خودش ساخته، به مجلس خودش برده، در مجلس خودش تصویب شده. ولی این یک گوشه مسئله است. مسئله مهمتر نبودن یک ارگان مستقل هست که بتونه نظارت درست داشته باشه روی این گونه مسائل و برای همینه که این نوع اختلافام پیش میاد مدام. حالا پرسش اصلی فکر کنم اینجاست که آیا اینطوری که این افرادی که شما الان نام بردید و پخش کردید برنامه هاشون رو که میگن فقط یک سری افراد آمدن بدونی که مثلا بخوام پول زیادی بدن، هزینه زیادی بکنن، واقعیت ها رو نگفتن، یا نه اینم بعدها در میاد که بخشی بودن مثلا سیستم موشکی جمهوری اسلامی و اینکه اصلا پشت تمام کار سپاه پاسداران بوده یا اصلا شاید وزارت اطلاعات بوده. چون به هر حال چنین کارهایی در جمهوری اسلامی بعید پیش بیاد بدونه که یکی از این دو نهاد قدرتمند دخالتی داشته باشه. چون ما الان شاهد این هم هستیم، ما پیشتر هم پخش کردیم، روایت جدیدی رو دارن درست میکنن، میگن یک کانتینر با یک خودروی سنگین در اون منطقه، در اون محوطه خودروی سنگین برخورد کرده، با کانتینر جرقه ایجاد شده و بعد یک دفعه انفجار رخ داده، دود سفید هم دود گوگرد بوده. این روایتیه که الان در شبکه‌های اجتماعی هم خیلی بحث بر سرش زیاده و فکر می‌کنید قصد حکومت از ساختن چنین روایت‌های جدید یا از پخش کردن روایت‌های جدید این چنین چیست؟ مسلماً اینه که هم بتونه به مردم ایران نشون بده و هم به خارج از ایران نشون بده که نه، ما کنترل کافی داریم، کنترل کامل داریم، میدونیم درست چه اتفاقی افتاده. یه اتفاقی بوده، یک حادثه‌ای بوده که رخ داده، به خاطر سالنگاری نبوده، به خاطر این نبوده که ما عدم رعایت قانون میکنیم، به خاطر این نبوده که ما مثلا بیخیال هستیم، بلکه نه، یک اتفاقی ساده که رخ داده. یعنی اینجوری جمهوری اسلامی میخواد سعی بکنه آبروی خودش رو بتونه دوباره بخره. و من اینم خدمتتون عرض کنم، اون ویدیوها و اون کلیپ هایی که من در رسانه‌های همگانی و به خصوص سوشیال میدیا دیدم، کامیونی رو من ندیدم که به جایی بخوره، ولی البته اون کلیپ هایی که من دیدم. خیلی سپاسگزارم از حضور شما جناب آقای اردوان خوشنود، کارشناس ارشد جرم شناسی که همراه ما بودید در میز خبر. سپاسگزارم از شما. زنده باشید. شاهزاده رضا پهلوی هم با انتشار مطلبی در شبکه‌های اجتماعی این نکته رو برجسته کردند که عمق فاجعه و حقیقت توسط حکومت عامدانه از مردم دزدیده شده. در این مطلب آمده با گذشت 3 روز از فاجعه هولناک بندر عباس و جمهوری اسلامی طبق رویه همیشگیش به جای پاسخگویی و شفافسازی مسیر سرکوب، دروغ و پنهانکاری را
پیش گرفته است. نه علت انفجار را میگوید، نه آمار واقعی جانباختگان را اعلام می‌کند. شاهزاده در ادامه نوشتند ملت ایران حق دارد بداند کدام محموله بسیار خطرناک بدون اظهارنامه گمرکی به اسم کالای معمولی وارد کشور شده و در بندر انبار شده است. آنچه در بندر عباس رخ داد یک حادثه تصادفی یا خطای انسانی نبود، بلکه یک جنایت سازمان یافته بود از جنس زنجیره جنایت‌هایی که این رژیم و بانیانش از سینما رکس تا امروز مرتکب شدند. جمهوری اسلامی نه تنها ارزشی برای جان ایرانیان قائل نیست، بلکه بیرحمانه از مردم به عنوان سپر انسانی برای رسیدن به اهداف شوم و پلید خود استفاده می‌کند. ملت ایران 46 سال است که با انفجار زندگی می‌کند. برای ایران و ایرانی هیچ ماده‌ای مرگبارتر و خطرناکتر از جمهوری اسلامی و رهبری فاسدش نیست. در انتها شاهزاده رضا پهلوی تأکید داشتند برای پایان دادن به این ظلم و ویرانی باید به پا خیزیم، متحد شویم و کشور، جان و آینده من را از چنگ این جانیان، این دشمنان قسم خورده ایران و انسانیت نجات دهیم. بله، در شب سوم فاجعه بندر رجایی مردم بندر عباس برای سوگواری گرد هم اومدن و به رسم جنوبی ها سنج و دمام زدن. سنج و دمام هایی که خیلی برای جنوبی ها وقتی کسی به دریا میرفت و دیگه بر نمیگشت، مردم سنج و دمام میزدن که دریا اون پیکر رو برگردونه و خب از فاجعه های بزرگ هم بعد از اون از این استفاده میشه. مثلا شاهد این بودیم که در متروپول هم مردم سنج و دمام حتی بعد از غرق شدن کشتی سانچی هم همین داستان. بله، که پیکرها رو برگردونن. بریم با هم بخشی از این ویدیوها رو ببینیم. گویا در این سوگواری شماری از مسئولین هم حضور داشتند. ویدیویی در شبکه‌های اجتماعی منتشر شده با این توضیح که مربوط به همین رویداده و خشم مادر یکی از جانباخته‌ها رو نشون میده. تصویری بسیار آشنا برای همه ما ایرانی‌ها. بله، این ویدیو بسیاری رو به یاد ویدیوی مادر یکی از جانباختگان پرواز PS 752 انداخت که در خاکسپاری جگرگوشش به یه فرد حکومتی میگفت فقط ولمون کنید. دیروز همچنین در اندوه و خشم مردم بندر عباس پیکرهای علی تیما و افسانه تیما، دختر خاله و پسر خاله‌ای که در انفجار جون خودشون رو از دست دادن رو هم به خاک سپردن. علی تیما متولد 76 بود، تازه داماد بود که اگه یه سری بزنید به صفحه اینستاگرامش میبینید علاقه زیادی داشته به داشتن کافه و فوتبال و این خیلی برجسته است توی صفحات مجازی که داشته. اما ویدیوهای زیادی هم یادشون گرامی، واقعا تأسف برانگیزه این. بله. اما امروز در کاشان، مشهد و فارس هم راننده های کفی در واقع ماشین هاشون رو به راه انداخته بودن همزمان با هم برای ابراز همدردی با مردم هرمزگان. بریم بخش های از این ویدیوها رو هم که به دستمون رسیده رو ببینیم. به مناسبت عزاداری مردم عزیز بندر عباس، راننده خودروهای سنگین کاشان کارش خوب
اما علی بجز راننده کامیون ها، مردم دیگر شهرها هم برای همدلی با مردم هرمزگان به خیابون اومدن، سنج و دمام میزدن تا به این شکل ابراز همدردی کنن با مردمی که عزیزانشون رو از دست دادن. بریم بخش های از این سوگواری ها در شهرهای مختلف از عراق گرفته تا شیراز رو با هم ببینیم. مردم ایران نشون دادن یک بار دیگه که درد یک گوشه از ایران درد همه ایرانه. دقیقاً برخلاف اون چیزی که در حکومت می‌بینیم، مردم یه بار دیگه واقعا نشون دادن، چه در بحث اهدای خون، چه در بحث همدردی و همراهی با مردم بندر عباس، نشون دادن که درد یک گوشه فقط مال اونها نیست، درد برای همه ما. ملت بزرگ ایران. باز هم ما همدردی میکنیم با همه خانواده‌هایی که عزیزانشون از دست دادن و افرادی که در این فاجعه آسیب دیدن یا دچار نقص عضوی شدن. اما برگردیم به موضوع مذاکرات جمهوری اسلامی و آمریکا. در فاصله کمتر از 4 روز مانده به دور 4م گفتگوهای تهران و واشنگتن که قراره این بار در روم برگزار بشه، باز هم در نشست غیرعلنی شورای امنیت سازمان ملل، ژان نوئل بارو وزیر خارجه فرانسه به شدت نسبت به تهدیدات ناشی از برنامه‌های هسته‌ای جمهوری اسلامی هشدار داده و اعلام کرده که در صورت تهدید امنیت اروپا، فرانسه، آلمان و بریتانیا بدون تردید تحریم‌ها علیه تهران رو مجدداً اعمال خواهند کرد. بارو اضافه کرده که جمهوری اسلامی از تمامی محدودیت‌هایی که پیشتر متعهد به رعایت اونها بوده عبور کرده و به گفته او تهران در آستانه دستیابی به سلاح هسته‌ای است. در حالی که فرانسه و همپیمانان اروپاییش از جمله آلمان و بریتانیا همچنان در تلاشند تا به یک راه حل دیپلماتیک دست پیدا بکنن، وزیر خارجه فرانسه تاکید کرده که هیچ راه حل نظامی برای مسئله هسته‌ای جمهوری اسلامی وجود نداره، هرچند این مسیر به طور فزاینده‌ای باریکتر شده. با این حال او هشدار داده که در صورت پایان اعتبار توافق هسته‌ای برجام و در صورتی که منافع امنیتی اروپا تضمین نشه، کشورهای فرانسه، آلمان و بریتانیا هیچ گونه تردیدی نخواهند داشت و تمامی تحریم‌هایی که پیش از این لغو شده بود
دوباره به حالت اجرایی در خواهند اومد. در همین راستا رافائل گروسی مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی هم در یک کنفرانس خبری مشترک با بارو از وضعیت بحرانی برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی سخن گفته و خواستار اقدام فوری شده. So this is a very urgent moment, as the minister just said. It's not a matter of months or years. It's perhaps a matter of weeks, whether we can really come to something that is doable, is feasible, and above all, avoids the specter of more military conflicts in this world and in a region that I don't need to explain to you how volatile it is at this moment. با امین صوفیامهر پژوهشگر فلسفه سیاسی و روابط بین الملل همراه میشیم تا بررسی بکنیم بیشتر این فضا رو، فضای مذاکرات بین تهران و واشنگتن رو. درود بر شما جناب آقای صوفیامهر. جمهوری اسلامی در مدتی که مذاکره نمی‌کرد با آمریکا تلاش می‌کرد که شکاف بندازه بین اروپایی‌ها و آمریکایی‌ها و برای خودش به قولی زمان و امتیاز بخره، اما الان به نظر میرسه که موضع اروپا و آمریکا خیلی به همدیگه نزدیک شده. آیا اینطوره؟ بله همینطوره. چه بسا میشه گفت که موضع اروپایی‌ها بسیار تندتر از موضع دولت ترامپ. دست کم در ظاهر ببینید کمک‌های تسلیحاتی جمهوری اسلامی از جمله کمک‌های پهپادی و موشکی به روسیه در جنگ اوکراین اروپایی‌ها رو بسیار نگران کرده و نشون داده که جمهوری اسلامی و هم عزم، هم اراده و هم اقدام عملی انجام داده برای به خطر انداختن تهدید اروپا. بنابراین توسعه برنامه هسته جمهوری اسلامی بر این بحران امنیت اروپا میتونه به اصطلاح بیافزایه و اونها رو بیشتر نگران بکنه و هراس اروپایی اینه که به یک نوعی روسیه بخواد از برگ جمهوری اسلامی استفاده بکنه برای اینکه فشارهای بیشتری رو روی اروپایی‌ها بیاره. من فکر میکنم که جمهوری اسلامی با تن دادن به نوعی نمایش توافق دو تا هدف عمده رو در پیش میگیره. یکی این که به اصطلاح برگ فعال کردن مکانیزم ماشه رو از طریق ائتلاف وقت خنثی بکنه تا اروپایی‌ها به اصطلاح این مکانیزم ماشه را که تا ماه اکتبر وقت دارن و منقضی میشه اونو فعال نکنن و از طرف دیگه جمهوری اسلامی تلاش بکنه تا میان اسرائیل و آمریکا شکاف به وجود بیاره و تلاش بکنه که از مذاکره به عنوان یک اهرمی برای مهار اسرائیل توسط دولت ترامپ استفاده کنه. ولی به نظر میاد که یک شیوه خنثی کردن این ترفند جمهوری اسلامی اینه که هم اسرائیل هم اروپایی‌ها و هم آمریکایی‌ها بگن که هدف از این مذاکرات رسیدن به توافقیه که امکان غنیسازی رو در خاک ایران به جمهوری اسلامی نده و کلیه برنامه هسته جمهوری اسلامی تعطیل بشه. اون موقع تمام این ترفندهای جمهوری اسلامی نقش بر آب خواهد شد. آقای صوفیامهر اشاره کردیم به اسرائیل. خب رافائل گروسی به تازگی از تهران دیدار کرده، در جریان مذاکرات پیشینی هم که در روم برگزار شد بوده. الان هشدارهای او به چه منظوره و آیا این میشه یک به عنوان یک تاکتیک مذاکراتی به قلم دادش کرد؟ از سوی دیگه همونطور که شما اشاره کردیم به اسرائیل چطور با این اظهارات گروسی کنار میاد؟ چطور به اینها نگاه میکنه؟ ببین این ابراز نگرانی گروسی نشون دهنده به اصطلاح نگرانی عمیق اروپایی‌هاست نسبت به پیشرفت برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی. اروپایی‌ها به دلیل نزدیکی جغرافیایی به جمهوری اسلامی اونها بسیار نگران این برنامه هسته‌ای هستند. اگرچه کمتر از اسرائیل نباشن بیشتر از اسرائیل نیستن. ولی خب آمریکا به دلیل به اصطلاح فاصله جغرافیایی این چنین خطری رو حس نمی‌کنه، خطر فوری حس نمی‌کنه. بنابراین این بسیار طبیعیه که الان اروپایی‌ها با توجه به دامنه و گستره برنامه هسته جمهوری اسلامی نگران باشن و بخوان از این فرصت تاریخی استفاده بکنن برای اینکه یک توافقی رو تحمیل بکنن به جمهوری اسلامی. دریافت همه این بازیگران اینه که جمهوری اسلامی الان در یک وضعیت ضعف تاریخیه و دولت ترامپ باید از این وضعیت استفاده کنه تا یک
به اصطلاح توافقی رو بر جمهوری اسلامی تحمیل بکنه. یک مقاله نوشته بود آقای جان کری که به هر حال جز از معماران برجام بود، گفته بود که دولت ترامپ با توجه به ضعف جمهوری اسلامی باید یک توافقی رو بر جمهوری اسلامی تحمیل کنه محکمتر از برجام. بنابراین این ضعف جمهوری اسلامی این امید رو به وجود آورده که توافق میتونه مسئله اتمی جمهوری اسلامی رو از طریق برچیدن برنامه هسته جمهوری اسلامی حل بکنه. حالا در مورد برچیدن یا اون دامنه برچیدن برنامه هسته جمهوری اسلامی میتونه اختلاف نظرهای طبیعتا هم وجود داره. مثلا اسرائیل باور داره که اصولا باید کلیه برنامه هسته جمهوری اسلامی برچیده بشه. اروپایی‌ها موازهشون چندان در این زمینه مشخص نیست، ولی به نظر میاد که اونها هم موافق همچین برنامه‌ای باشه. ما امروز اظهارات اسماعیل خطیب وزیر اطلاعات جمهوری اسلامی رو هم داشتیم. ایشون برگشت خیلی مشتاقانه گفته که توافق خیلی در دسترس. به نظر میرسه که در جمهوری اسلامی ظاهراً بر سر این که خیلی زودتر به توافق برسن مشتاقتر هستن مقامات حکومت. یا واقعا این مشتاقیشون واقعیه یا اینکه دارن اینطوری نشون میدن که پشت پرده به قول معروف زمان بیشتری بخرن؟ ببینید هنوز هیچ چیز مشخص نیست و واقعا این که جمهوری اسلامی بخواد تن به توافق بده، البته جمهوری اسلامی تن به یه توافقی در حد برجام خواهد داد، اما اگر که اجازه غنیسازی به جمهوری اسلامی رو ندن این مسئله رو بسیار پیچیده در میکنه و جمهوری اسلامی به راحتی نمیتونه به همچین توافقی تن بده. اینه که این پیام فرستاده وزیر اطلاعات به خاطر اینکه همین امید به اصطلاح توافق و زنده نگه داره، از مذاکرات استفاده کنه برای خریدن وقت، پیچ تاریخی ترامپ رو رد بکنه و از دوباره به همون تنظیمات کارخانه بازگرده. منتها خدمتتون عرض کردم که به اصطلاح این باطل السحر این ترفندهای جمهوری اسلامی اینه که ترامپ به صورت علنی اعلام بکنه که هدف از توافق یک توافقی که اجازه فعالیت هسته‌ای در خاک ایران رو به جمهوری اسلامی نمیده. اون موقع جمهوری اسلامی به اصطلاح مجبور خواهد شد تن به توافق خرد کننده بده یا اینکه با عواقب نظامی مواجه بشه. خیلی سپاسگزارم از حضور شما جناب آقای امین سوفیامر، پژوهشگر ارشد فلسفه سیاسی و روابط بین‌الملل که همراه ما بودید در میز خبر. سپاس از شما. زنده باشید. در کانادا حزب لیبرال در انتخابات پیروز شد و مارک کارنی که با مواضع انتقادی نسبت به دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا وارد رقابت شده بود به عنوان نخست وزیر جدید کانادا انتخاب شد. این تصمیم رای دهندگان تغییری قابل توجه در مسیر رقابت‌های انتخاباتی این کشور رقم زد، چرا که تا چند ماه پیش احتمال پیروزی حزب محافظه‌کار به رهبری سیاستمدار با سابقه پیر پولیو بسیار بالا ارزیابی میشد. کارنی از ماه مارس بعد از کناره‌گیری جاستین ترودو مسئولیت نخست وزیری رو بر عهده گرفته بود. این انتخابات از جهات مختلف حائز اهمیت و بسیاری از نامزدها و رای دهندگان از اون به عنوان مهمترین انتخابات دوران زندگی خودشون یاد کردن. ما برای اینکه با فضای این انتخابات بیشتر آشنا بشیم دعوت کردیم از بابک شکرابی، تحلیلگر سیاسی که در کانادا هم مستقر هستن، همراه ما باشن در میز خبر. درود بر شما آقای شکرابی. تا چه اندازه این پیروزی آقای کارنی قابل پیش بینی بود؟ درود بر شما و بینندگان محترمتون، سپاسگزارم که من در برنامه پذیرفتید. ببینید خب تا چند ماه پیش اصلا یک امر غیر ممکن بود که لیبرال ها دوباره بتونن قدرت رو در دست بگیرن، ولی بعد از اینکه آقای ترامپ وارد کاخ سفید شدن آثاری مشهود بود بر جهت در آمارگیری‌هایی که صورت می‌گیره. اما یک معضلی که حزب کانسرواتیو و محافظه‌کار داشت این بعد از واقعه 7 اکتبر و حمله حماس به اسرائیل بودش. در اون مقطع زمانی من فکر می‌کنم خیلی من حتی خدمت معاون حزب کانسرواتیو در یک بحث خصوصی عنوان کردم. مشخص بود که اسرائیل اون برنامه پابلیک ریلیشنشیپ رو از دست داده و در اون نبرد شکست خورده و نزدیکی
رای دهندگان ایرانی متاسفانه و حمایت از عملکرد ارتش اسرائیل تحت هر شرایطی جو خیلی نامناسبی رو در کانادا به وجود آورد. من معتقد بودم که حمایت بدون قید و شرط از یک ارتش در یک جنگ کار اشتباهی، برجت تصاویری داشت بیرون می آمد از مرگ کودکان، زنان و غیر ذالک که طبیعی است متاسفانه در هر جنگی اتفاق میفته، بسیار تاثیرگذار بود. جامعه مهاجر مسلمان کانادا در همون مقطع زمانی مقابله متاسفانه جامعه ایرانی رو به این شکل با خودشون میدیدن. به اعتقاد من ما در اون مقطع زمانی باید جامعه کانادایی مسلمان رو متوجه این قضیه میکردیم که جمهوری اسلامی هستش که باعث یک همچین چیزی بوده. اگر 70-80% جنایات یا ظلم یا هر اتفاقی که اونها در منطقه داره صورت میگیره به علت عملکرد جمهوری اسلامی است. اما چون این چنین نشد، اون فاصله ایجاد شد و متاسفانه جامعه ایرانی نتونست نقش خودشو برای خنثی‌سازی این تبلیغات منفی انجام بده. از سوی دیگه حزب کنسرواتیو بسیار نزدیک بود به عملکرد، حمایت میکرد از دولت اسرائیل و بنابراین اون جماعت رو اون قشر از رای دهندگان از دست دادن. اما بعد از انتخاب آقای دونالد ترامپ و ورود ایشون به کاخ سفید و اون بحثی که در فضای مجازی رو انداخته بودن که کانادا به عنوان ایالت 51 کانادا باید باشه و آقای جاستین ترودو نخست وزیر وقت رو به عنوان فرماندار کانادا ازش یاد می‌بردن، در اون مقطع زمانی به اعتقاد من آقای پالیف نباید وارد این جر رو بحث مجازی می‌شدن با آقای ترامپ، برجت ایشون بخش از هیئت دولت نبودن و باید متمرکز باقی میموندن روی پیام قبلیشون که مشخصا مسائل اقتصادی بود و در این بخش هم بسیار موفق بودن، طرفداران بسیاری داشتن. ولی شما اشاره کردیم به این موضوع جناب آقای شکریمی، دقیقاً می‌خواستم همین از شما بپرسم. الان با توجه به روابط تاریخی که بین آمریکا و کانادا در حال حاضر وجود داره، آیا فکر می‌کنین که این آقای کارنی میتونه از پس دونالد ترامپ بر بیاد؟ من مصاحبه اون سخنرانی بعد از پیروزیشون رو گوش می‌کردم. خیلی مواضع خیلی سختی اعلام کردن در رابطه با آمریکا و دولت آقای ترامپ. به نظر نمیاد که روابط به این راحتی ها بهبود پیدا بکنه، به خصوص با سیاستایی که عنوان کردن. گفتن ما جایگزین‌های دیگری داریم. من فکر کنم اشارهشون به کشورهای اروپایی باشه و همینطور به کشور چین، علیرغم اون مشکلی که اخیراً بین چین و مشکل تعرفه‌ای که بین چین و کانادا به وجود اومده بود، سفیر چین در اینجا به آقای کارنی پیام داده بود قبل از این انتخابات و گفته بود که حاضر تمام اون به قول معروف حفره‌های خالی که از عدم رابطه با آمریکا به وجود میاد رو به لحاظ اقتصادی پر بکنن. و من فکر کنم اشاره آقای کارنی بخشی به اروپا بود، بخشی به چین به عنوان جایگزین‌های آمریکا در کانادا. من فکر می‌کنم که شاهد افزایش تنش‌ها باشیم، مگر اینکه فشارهای اقتصادی داخل باعث این بشه که جامعه کانادی اینقدر فشار رو بر آقای کارنی وارد بکنه که آقای کارنی مجبور بشن یک تغییر رویه‌ای داشته باشن، ولی این رو خیلی بعید می‌دونم. یکی از سیاست‌های آقای کارنی که خیلی هم محل مناقشه بود در بحث کارزار انتخاباتی، سیاست‌های مهاجرتی بود که ایشون داشتن، موضوعی که فکر می‌کنم برای بسیاری از مخاطبان ما هم قابل توجه باشه. میشه به خلاصه‌ای از این که این سیاست‌های مهاجرتی آقای کارنی چی هست رو با ما به اشتراک بذارین؟ ببینید، دیدگاه همون دیدگاه لیبرال ها هستش که ورود مهاجرین رو به عنوان یک نقطه قوت خواهند دونست، ولی مشخصا ایشون از سیاست های آقای جاستین ترودو انتقاد کرده بودن، ولی من فکر نمی کنم تغییر عمده ایجاد بشه، ولی قدر مسلم تنظیم میشه، به قول خارجی‌ها ریکالیبریت میشه. ورود خودشون اونطور که اعلام کردن گفتن که تمرکزشون رو میذارن بر اینکه افرادی که با ویزای موقت مثل ویزای کار و دانشجویی وارد شدن بتونن وارد پروسه‌ای بشن که اقامت دائم در کانادا بگیرن. اونها در اولویت قرار خواهند گرفت و میزان ورود مهاجرین جدید رو کاهش میدن بر اساس اینکه ساختارها و توانایی‌های اقتصادی و اجتماعی کانادا چگونه میتونه پاسخگو باشه به این مسئله. بنابراین تعداد، اگر بخوایم به تعداد اشاره کنیم، مشخصا تعداد مهاجرین کاهش پیدا خواهد کرد به دو علت: یکی اینکه کلا میخوان زیرساخت‌های اقتصادی رو آماده بکنن برای اون، و دوم که خب مگه اشتباه نکنم نزدیک 4 یا 5 میلیون افرادی بودن که به شکل موقت، به شکل دانشجویی یا ویزای کار موقت داشتن وارد کانادا شدن و هنوز از کانادا خارج نشدن، بنابراین اونا در اولویت قرار خواهند گرفت. آقای شکریمی، حالا در یک نگاه کلی ما بخوایم یک چشم اندازی داشته باشیم از آینده کانادا با پیروزی این حزب، چه برداشتی میشه داشت؟
یک گشایش اقتصادی قدر مسلم به وجود خواهد اومد. درگیری‌های دیگه‌ای هم بر جهت تاثیرگذار خواهد بود از سیاست‌های بعدی که آقای ترامپ بخوان اتخاذ بکنن. به نظر من دوره‌ای رو خواهیم داشت که احتمال داره کانادا وارد رکود اقتصادی بشه یا دوران سختی رو بگذرونه، ولی در یک سال نیم بعد من فکر می‌کنم که با توجه به جایگزینی آمریکا توسط چین و سایر کشورهای اروپایی و به خصوص اتکایی که ایشون دارن به قول معروف اون تأکیدی که دارن میکنن برای توسعه بخش انرژی کانادا، من فکر میکنم باعث این بشه که اقتصاد دوباره رونق پیدا کنه. به جهت صنعت نفت و گاز کانادا در دوران آقای ترودو دچار یک وقفه و یک رکود خیلی خاصی شده بود. به نظر میاد که اون نگرانی‌های محیط زیستی در دولت آقای کارنی کاهش پیدا بکنه. خیلی سپاسگزارم از حضور شما و شکرابی، تحلیلگر سیاسی که همراه ما بودید در میز خبر. از شما واقعا ممنونم. سپاسگزارم. ادامه بخش گزارشگر رو داریم با شما مدیا جان. از دوباره اونطوری که تعداد زیادی از گزارشگرهای ما گفتن، قطعی برق در مناطق بسیاری در شهرها برگشته و مجددا ساعتهای طولانی مردم برق ندارن. بریم چند تا از این گزارش‌ها رو با هم ببینیم. روز به گزارشگر 9/2/2584 شاهنشاهی ساعت 3 بعد از ظهر. الان اومدم خونه میبینم برق نیست، آب هم نیست. مردم تا کی میخوایم در برابر این آخوندا سرخم کنیم؟ تا کی میخوایم با ذلت و خاری زندگی کنیم؟ برق که نیست، آب نی، هوا نی، گاز نی. شما چجوری میرین سر کار؟ اعتصابات سراسری کنیم و با اتحاد با هم کف خیابون مملکتمون رو پس بگیریم. مردم ما هیچ دلسوزی نداریم. دیشب و امروز خبر تلخ شنیدم، باز هم وطنانمون رو اعدام کردن. امروز هم انفجار سوله اصفهان رخ داده. مردم تا کی خبر تلخ میشنویم؟ مردم تا کی شاهد باشیم خبر مرگ هموطنانمون رو ببینیم؟ مردم به پا خیزیم. فقط با اعتصابات سراسری میتونیم این مملکت ها از دست این آخوندا نجات بدیم. مردم تا بیشتر از این دیر نشده، تا بیشتر از این جوانامو از بین نرفتن، به پا خیزیم. از مشهد میدون امام حسین چراغچی مشهد دارم تماس میگیرم، این گزارش رو میگیرم. از شنبه هفته دارن یک سره هر روز دارن برقا رو قطع میکنن. هر روز به مدت اونم 2 ساعت و نیم 3 ساعت، دقیقاً 2:30 ظهر قطع میشه تا ساعت 5:30 6 بعد از ظهر. یعنی خدا لعنتت کنه خامنه ای. من الان زنگ زدم 121، طرف با خنده و با خیلی شادمانی میگه باید زنگ بزنی به 15 نمیدونم چند. زنگ زدم بعدم زنگ زدم اونجا، بعد اونجا باز میگه که باید ساعت کاری حتما با این عزیزان دلوند دولتی که برای خامنه‌ای بی‌ناموس بی‌وجدان دارن کار میکنن تماس بگیرین. این چه وضعیه درست کردی خامنه‌ای؟ این چه وضعیه خامنه‌ای درست کردی؟ من نمیدونم مردم برای چی ساکتن. مردم چرا ساکتین؟ دوست دارین؟ خوشتون میاد یا وضعتون خوبه؟ گور به گور بشی خمینی. آبمون کثیف، برقامون اینجور، هر چند وقت یه بار توی استانی یه چیزی منفجر میشه، یه چیزی میره زیر آب. بابا بس دیگه تو رو خدا. اومدیم سر کار، برق و قطع، هیچ کاری نمیتونیم بکنیم. ببین کاملا خوابیدیم، انگار توی این کارگاه خاک مرده ریختن. نگاه کنید خدا وکیلی، ببینید هیچ، برقا همه قطع، ببینید لامپا همه خاموش. اقتصاد کاملا خوابیده. یعنی دیگه داریم شرمنده زن و بچه‌مون میشیم خدا وکیلی با این زن کار کردن. لطف کنید اون نشون بدین که مردم دنیا بفهمن ما داریم چه ذلتی رو، چه خفتی رو تحمل میکنیم. بعد می‌دونی همه اینا در حالیه که وزیر نیروی دولت لومپن پزشکیان همین چند وقت پیش بوده که اومد وعده داد که ما تابستون 1404 اصلا مشکل قطعی برق نخواهیم. بله گفتن نه مشکل آب داریم. یک ماه مونده، 1 ماه و 20 روز دیگه تابستون شروع میشه. از حالا میگن که
چی میگن یه مثال سالی که نکوس. بله، سالی که نکوس از بهارش پیداست. دقیقاً الان بهاریه که مشخص میکنه تابستون چه خوابی برای مردم دیدن. بله، حالا در حالی که تا حالا فقط مردمی که ساکن شهرها بودن گلایه داشتن از بی‌برقی و بی‌آبی، الان مردم روستاها هم گلایه دارن و برای ما از روستاهای کهگیلویه و بویراحمد ویدیو فرستادن و اعتراض دارن که نه آب دارن، نه برق دارن، نه گاز دارن و نه جاده. جناب آقای استاندار، آقای رحمانی، آیا تو خبر داری تنجادش کوچه ساکن یا نه؟ مردمونش در چه رنجی زندگی کن یا نه؟ ساله که ما با این درد، این رنج گرفتاری به این مشکل داریم. آیا ما مسلمون نیستیم؟ ایرانی نیستیم؟ حق نداریم. چرا وضعیت ما در این شرایط بود؟ نه آب، نه جاده مناسب، نه گاز، نه امکاناتی داشتی. آخه چی باید به فریاد ما برسه؟ چه ما باید فریاد رس داشته بیم؟ اگر شما مسلمونی ظاهر باطن الان مشاهده ای کنید، آیا عذاب وجدان نمیکشید؟ اگر این کشید پس بسم الله بفرما. روستاهای تنگ آدک، تنگ چرازیکی، بوزه برود بلند، نفاطات چاره، چشمه های جفته، چه ساده است با این مشکلات روبروه، ولی هیچ فریاد رسی نیست. از این جزء استانه‌ای که میشه گفت استان پرآب ایران، یکی از استانهای پرآب ایرانه. بله، نباید کسری وجود داشته باشه، اما همین بی‌آبی در این استانها باعث شده که گروهی از خانواده‌ها جمع بشن و برن در یاسوج و اونجا مقابل استانداری اعتراض کنن. بریم بخشای از اون ویدیو رو هم با هم ببینیم. به خاطر کمبود امکانات، نبیار او زاده برق وسایل آموزشی مردم رو آوردن و شهر. الان حدود 100 تا خونه داریم داخل روستاکو، نه او آشامیدنی دارن، نه زاده دارن، نه پول ارتباطی دارن. اگه ماشینی بخبره با منطقه مو حداقل هیچ خرج نجرش 5 میلیون خرج جرش، 10 میلیون خرج جرش. الان میرن اون انداخته 100 بار چی ما میدیم استانداری 100 بار غیر الچی ایگون برن صدای مردم میخوان و جای نرسه اصلا. همش دارن میخوان صدای مردم. اما گزارشگر بعدی ما ویدیوی فرستادن از کرمانشاه و قطع درخت، اون هم به خاطر اینکه یک پایگاه بسیج میخواد که تابلوش بیشتر و قشنگتر دیده بشه. بریدن درخت چندین ساله و خشک کردن شمشادها، هم این ور بولوار هم اون ور بولوار، به خاطر چون پایگاه بسیجه. اینا حتی با درخت ها هم مشکل دارن. هیچی از دست اینا در امان نیست. کرمانشاه، خیابان کسرا. خب درخت واقعا مهمتره یا تابلوی بسیج جامعه نمیدونم چی بله دقیقاً که باید ببینن. حالا دیدم نشه زیاد مهم نیست. برای اونا واقعا تابلو خیلی مهمتره. دقیقاً، در حالی که این درخت خیلی میتونه کمک کنه به فضای شهر و به هوای اصلا به دلیل همینه که قطع میکنن، چون میتونه کمک کنه به هوای شهر، کمک کنه به مردم. دقیقاً. اما در حالی که ما از آتش سوزی صحبت کردیم در بندرعباس در اصفهان، یکی از شهروند خبرنگارای ما هم برامون گزارش فرستاده و از آتش سوزی در پرند گفته. ببینیم با هم. سه‌شنبه امروز پردیس، این از سمت 2 فکر کنم، فاز 2 پردیسه. یه آتش سوزی عظیمی صورت گرفت. الان دود کم بودش ولی الان هی داره شدت پیدا میکنه. خدا به داد برسه. ببین کجا آتیش گرفته دوباره. سمت فاز 2-1 باید باشه. یه دود غلیظی الان اومده، هی داره زیاد میشه. نمیتونم بلنشم برم جلوتر فیلم برداری بکنم چون یه جانباز زایناخایی هم. اون ور نگاه کنید، اون ورم دود بلند شد، داره بیشتر میشه. خدا به داد برسه، خدا به دادمون برسه.
اینو میگیرم برای گزارشگر خوب من و تو. من اشاره کنم که پیش از برنامه هم یک گزارش دریافت کردیم از هشگرد در غرب استان البرز که اونجا هم یک آتش سوزی شده که حالا در شبکه‌های اجتماعی من و تو گزارش رو قرار دادیم، ولی خب تصاویرش رو در برنامه بعدی امیدوارم که بتونیم پخش بکنیم. دقیقاً اینور پردیس داره آتش سوزی، معلوم هم نیست به چه دلیلی، و اونور در غرب هم در هشتگرد باز آتش سوزی هست. اما آخرین ویدیوی امشب ما یک گزارش از شهروند تحلیلگری که خودش راننده ترانزیته و میگه که دروغ میگن که هیچ جایی برای اسکن کردن بار وجود نداره. شما از هر کدوم از مرزهای ایران که بخوای وارد یا خارج بشی، در واقع اتفاقی که میفته اینه که کل بار رو اسکن میکنن. با هم ببینیم. گزارشگر من و تو، درود بر شما. امروز 29 آوریل 2025. این نرینه قضایی که گفته ما فقط یک دونه دستگاه ایکس ری داریم مثل سگ دروغ میگه. شما کافیه خود من مهداد هاشمی بدون نشون میدم دفترچه ترانزیتم و چند بار رفتم افغانستان و عراق و ارمنستان. شما محال هیچ کامیونی $100 اون زمان که من میرفتم 90 سال 1392 94 از شما $100 یا $80 پول میگرفتن به خاطر باجی که از دستگاه ایکس ری باشه که مبادا یه شیشه مشروب وارد داخل خاک مملکت بشه، چرا که واردات مشروب دست خود اون نرینه های سپاهه. مثل سگ دروغ میگن. یعنی در تمام گمرکات مرزی ایران دستگاه ایکس ری هست. دروغ میگن حرومزادای پس فطرت، دروغ میگن مثل سگ. شما از هر راننده‌ای که در هر گمرک مرزی ایران میخواد خارج بشه، بندر عباس که 60% واردات کشور هست، شما در گمرک باشماق، در گمرک پرویزخان، در گمرک این طرف شرق ایران، میل 78 بیرجند مرز افغانستان، گمرک زابل که میشه میلک، هر گمرکی، حتی هرات که میشه دو قارون، هر وقت خواستی وارد یا خارج بشی حتما تا 7 جا ماشینتو میگردند و میذارن بری بیرون و بیای تو. دستگاه ایکس ری نداری، مثل سگ دروغ میگی. بالاخره جمهوری اسلامی نشون داده که شفاف نبوده هیچ وقت و واقعا هیچ اعتمادی نه به صحبت‌های مسئولینش هست، نه به صحبت‌های رسانه‌های حکومتی جمهوری اسلامی هست. هر وقت به صرفشون باشه میگن دستگاه ایکس ری نداریم و این جوجه هاست که نشون میده که روایت مستقل چقدر میتونه ما رو به حقیقت آنچه که بر روی زمین هست نزدیک بکنه. کاری که شما گزارشگران من و تو با ارسال گزارشاتون به این شبکه خودتون انجام میدید، روایت صاف و صادق و دست اولی که شما برای ما میفرستید تا با همه ایرانیان در سراسر جهان به اشتراک بذاریم. خیلی سپاسگزاریم از شما که همراه ما بودید در میز خبر. من به همراه مدیا در این قسمت از حضور شما مرخص میشیم. در سوی دیگر استودیو دوستان ما با ادامه منتهاب در خدمت شما خواهم بود. خوش اومدید در ساعت 8:43 شب به وقت ایران که در لندن میشه شد 6:14. شایان و آرزو خوش اومدید به برنامه. نبودین توی این 3-4 روز گذشته که این اتفاق افتاده، در نتیجه نمیدونم حس و حالتون چی؟ تو بچه جنوبی. ببین من راستش خیلی عصبانیم از لحظه که این خبر رو شنیدم. من واقعا بیشترین حسی که اذیتم کرد عصبانی و خشمم بود، عصبانیت و خشمم بود از اینکه خسته شدیم. ما کی قراره مثل آدمیزاد زندگی کنیم؟ روز شنبه بود اینجا، میدونین که خب هوای خوب و آفتاب و یه ذره گرما برای ما یک چیز عجیب غریبیه. وقتی که یه ذره هوا گرم میشه همه سعی میکنن اون روز رو خیلی بهترین روزشون رو اون روز بگذارن. شنبه بود من رفتم پاب و خبر اومد. من داشتم توی موبایلم خبرها رو بالا پایین میکردم، تصاویری میدیدم، روبروم داشتم یک انسانهای عادی رو میدیدم که داشتن زندگی معمولیشون رو میکردن و من حسرت میخوردم از اینکه چرا ما نمیتونیم مثل اینا زندگی کنیم. کی قراره اوضاع یه جوری بشه که ما مثل آدمای دنیا توی یک شرایط عادی زندگی کنیم؟ هر روز یه فاجعه‌ای رخ میده. مثل امیدم پیشت بود اون روز. امیدم تعریف کرد. من امید اصلا نمیدونست خبر رو. یعنی اومد گفت من میخواست، گفتم امید دیدی چی شده؟ چون
اول مثل یه آتش سوزی بود، به هی ویدیوهای بیشتر عمق فاجعه رو نشون میداد و ما هم اینجاییم دوریم، اطلاعاتی که میرسه خیلی سخت، قطره چکونی و با بدبختی و تا بیچارگی صحتشون آدم بخواد تایید کنه و اینا خیلی عذاب آور میشه. بعد از اون طرف هم خب یه برخوردی واکنشایی میبینی، یه رفتارایی میبینی از مسئولین و غیر مسئولین. یه چیزی من شخصی دارم میگم، ولی آرزو تو چی؟ ببین منم تقریبا همین حس رو دارم، عصبانیت واقعا. و این چی عصبانیت میکنه بیشتر؟ ببین حس عصبانیت از این که چرا دقیقاً مردم ایران باید به خاطر ندونمکاری، به خاطر سهلنگاری، به خاطر مدیریت نادرست اون حاکمانش باید هر روز یه بلای سرشون بیاد. فاجعه مدام. و فاجعه مدام، بین فاجعه ها داریم زندگی میکنیم و هر روزی که دقیقاً چشممون رو باز میکنیم همونطور که شایان گفت باید یه خبر بد بشن و استیصاله به خاطر اینکه منی که خارج از کشورم دستم هم تازه از همه جا کوتاست. حالا اونایی که تو ایران هستنم در حال حاضر شاید خیلیشون نتونن کاری انجام بدن، ولی همین مسافت هم یه جوری دیگه به آدم فشار میاره که آدم میگه من الان چیکار میتونم بکنم و به این نتیجه میرسی که اصلا مهم نیست تو کجای این کره خاکی داری زندگی میکنی، مادامی که تو ایرانی هستی و در ایران به دنیا اومدی همیشه بدبختی، سایه بدبختی جمهوری اسلامی بالا سرت. و بیرون ایران ما که زندگی میکنیم اینه که ما داریم میبینیم شرایط زندگی عادی چجوریه، چقدر راحته. این بیشتر اذیت میکنه. من نمیتونم اینجا تنهایی خوشحال باشم به خاطر اینکه به نظرم خوشبختی خوشحالی امر دست جمعیه. باید یه اتفاقای خوبی بیفته که پسر عمو و پسر دایی و پسر خاله همسایه اینجا دیدی همسایه چقدر بمال بودن. آره همه خوشحال باشن. یه چیزی من بگم بهتون بچه، چیزی که خصوصیه، یعنی برای من اتفاق افتاده. خب من از روز شنبه اینجا بودم، برنامه رو به جای امید برنامه رو با هموطنان اجرا می‌کردم. هموطنان زنگ می‌زدن بسیار ناراحت. جمهوری اسلامی و دستگاه امنیتی کثیف جمهوری اسلامی یه تیکه یه هموطنی زنگ زد خطاب به مزاحمان تلفنی که اون روز ما داشتیم، یه چیزی گفت من زدم زیر خنده. جمهوری اسلامی بعدش اون تیکه رو، قهقهه من رو به حرف اون هموطن که داشت در مورد جمهوری اسلامی گفت برداشته، صدای یک هموطن است که از بندر عباس زنگ زده و داره گریه میکنه رو گذاشته زیرش و این رو پخش کرد. یعنی کمپین ضد اطلاعات، اینا به جای اینکه برن به داد مردم برسن اینجوری میکنن. فکر میکنید چند نفر ممکنه اونو باور کنن اون ویدیو رو؟ کنن یه سریه که میکنن. من راستش یعنی یک نفر آدم اگر توی 15 سال یک بار تلویزیون من و تو رو روشن کرده باشه برای 1 دقیقه هر ساعتی هر برنامه‌ای، میدونه که مواضع بچه‌های اینجا چیه، بچه‌ها رو تقریبا میشناسه و میدونه که چقدر بار ما اون روز زدیم زیر گریه من و تینا، با اینکه من اصلا اهل گریه کردن. من داشتم قبل برنامه میگفتم شما اگه یک آدمی با زبون چینی بشه روبروت حرف بزنه و گریه کنه، یک مسئله ناراحت کنه، بگی نمیتونی بخندی حتی اگه یک کلمه اگه آدم باشی. و همینا تو صدا و سیماشون چه بزنه برقص اون روز داشتن. بریم سراغ ماجرا، حرفی بزنیم شاید یه جای ماجرا رو بگیره. آرزو تو داشتی نگاه میکردی شبکه‌های اجتماعی رو، دیدم رو اکس مشغول بودی میخوندی این بحث که ما چطوری میتونیم هموطنان در داخل به چه چیزی نیاز هست در بندر عباس و چجوری میشه بهشون کمک کرد، ظاهرا خیلی داغه. دقیقاً به خاطر اینم که درست خب جمهوری اسلامی هیچ وقت آمار و ارقام درست حسابی نمیده و اون موقع داشتی یه جمله گفتی روش نمیشه بگه چیزی کمه، واسه همینم کسی دقیقاً نمیدونه که باید چی کار بکنه. یه سری هم اومدن شماره حساب دارن میذارن که بیاین از طریق این شماره حسابا بیاین کمک بکنین، اما خبری که هست اینه که هیچ کدوم از خانواده های داغدار در حال حاضر درخواست کمک مالی نکردن و احتمال داره که این شماره حسابایی که آره یکی از مصدومین ویدیو گذاشته بود و میگفت نکنید من پول نمیخوام. من این صحبتایی که دارم میکنم برآیند چیزایی که روی فضای مجازی دیدم و خب همونطور که گفتم چون مرجع مشخصی وجود نداره که بشه دقیقاً فهمید که چیا نیازه، اما صحبتی که هست اینه که در حال حاضر نیازی به فرستادن مثلا آب میوه نمیدونم حتی ماسک یا حتی الان در حال حاضر دیگه به خون نیاز ندارن، شاید بعداً نیاز پیدا بشه ولی در حال حاضر نیاز ندارم و گفتن که هزینه هایی که میخواین الان صرف کنید و نگه دارید بعدن اگه کمبودها مشخص شد اون موقع چیز کنیم که صرفه جویی بشه، پولا به اصطلاح حروم نشه این وسط. اما تقاضایی که دارن میخوان که
پرسشگری و مطالبه گری کنن مردم تمام ایران که مشخص بشه اول که این قضیه چی بوده، چرا این اتفاق افتاده و اینکه و خب چیزای دیگه ای که مثلا الان شاخص آلودگی هوای شهرشون چی و هوای استانشون چی هستش، دقیقاً چه موادی رو دارن استنشاق میکنن. نکته بعدی این که با عاملین و کسایی که تخلف انجام دادن قراره چی کار بکنن. بعدش اینکه کسایی که خسارت جانی و مالی دیدن چطور قراره که بهشون رسیدگی بشه. من دیدم توی اتاق خبر بچه‌ها داشتن میگفتن خب بیمه اومده گفته که این کارو میکنم اون کارو میکنم، ولی خب حدوداً 45,000 نفر اونجا کارگر و حالا کارگر هستن که بیمه ندارن. اصلا معلوم نیست دقیقاً وضعیت اینا معلوم نیست چی میشه. اما چیزی که خیلی براشون مهم هستش اینه که تعداد کشته شده ها و تعداد کسایی که مفقود شدن این لیستش کامل بشه، این فاجعه کوچیک شمرده نشه و یه شفافیتی راجع به این قضیه وجود داشته باشه. حالا میخوام به این اشاره بکنم که در رابطه با علت قضیه هم چون اومده اول گفتن کانتینر پای مرغ بوده و لوازم آرایشی ترکیده اصلا حرف زیاد شنیدیم. آره دقیقاً میخوان که این قضیه چون در راستایی که میگم میخوان قضیه کوچیک شمرده نشه، میخوان که این فاجعه رو دقیقاً در موردش اطلاع رسانی بشه که چه اتفاقی افتاد. اومدیم دیدیم که توی اتاق خبرم ویدیوشو دیدیم، یه آقایی آوردن روی تخت بیمارستان خوابیده، داره میگه که من اونجا 5 متر با مرکز حادثه فاصله داشتم، این چی اسمش چی بهش میگن اینه که میبره لودر، نه کانتینر یا کامیون. حالا این آقاه دقیقاً چرا من اسم اینو یادم رفت. تریلر نه اینجا نوشتم لیفت تراک، ببخشید. لیفت تراک که بلند میکنه. آره دقیقاً لیفت تراک میخوره به یکی از این کانتینرها، این جرقه میزنه، بعدیش منفجر میشه چند دقیقه. بعد خیلی جزئیات دقیق داره میگه دودش سفید بود، به خاطر همین دودش یعنی که مثلا این توی این ماده توی این بوده و فلان و بهمان. اما خیلی بهش واکنش زیاد بوده و یه جورایی میخوام بهتون بگم که هیچ کس تقریبا باور نکرده که دلیل اصلی این باشه و حالا بتونم میگم که نظر راجبش چی بوده و میگن خب اگه شما دارید صحنه سازی میکنید یه چیزی یعنی که یه چیزی برای مخفی کردن. آره اون ویدیو رو دیدم خیلی هم سرش بحث بود. بحثا حالا بهت بگم چی میگن که خب شما الان 3-4 روز از قضیه گذشته، این خط ریش آقا حتی 2 تا دونه مو از توش در نیامده، این کی تونسته بره چی کنه این ریشاشو بزنه؟ یا مثلا چرا انقدر تر و تمیز این آقایی که 5 متر فقط با مرکز حادثه فاصله داشته، کسایی که توی مثلا کیلومترها اون طرفتر بودن به خیلی اتفاقات بدتری براشون افتاده. یا مثلا خیلی ترتمیزه آقا میگن شما کی دوش گرفتین دقیقاً این مسئله. این مسئله ما نمیدونیم جریان اون آقا رو، به خاطر اینکه خبرنگاری مستقل در ایران وجود نداره، شفافیت هم وجود نداره. قبل از اینکه بریم سراغ مهمون برنامه، چون مهمون بسیار بسیار مهمی داریم، بسیار گزارش جالب بود، من مطمئنم در موردش سوال خواهیم کرد چون مهمان امدادگری داریم که قرار صحبت بکنه. من فقط خواستم بگم که در مورد دلایل این حادثه هنوز حرف و حدیث زیاده. یعنی میگن کالاهای خطرناک رو در نقاط که باید کالاهای غیر خطرناک انبار می‌شده انبار کردن. خود حکومت در بیانیه‌ای که صادر کرده گفته که قصور در رعایت اصول ایمنی و پدافند غیر عامل محرز شده. استاندار هرمزگان حرف حیرت آوری زده که در خبر هم ما داشتیم که گفته که بنادر دیگر مناطق دیگه هم هست که ممکنه مثل همین بندر باشه، به خاطر اینکه قصور میشه شده در رعایت ایمنیشون. به هر حال وضعیت ایمنی انبارها بسیار در وضع غیر شفافی هست، به خاطر اینکه این زیرساخت‌ها بسیار کهنه است، واقعیت‌ها رو نمیگن و به هر حال این نقاط ضعف زیادی وجود داره که میتونه این انبارها رو به هدف حتی خرابکاری هم قرار بده. به هر حال امدادگرها بسیار دارن زحمت میکشن. چیزی که ما نمیدونیم در مورد امدادگرها یا میدونیم اینه که شرایطی که اینا توش هستن، حقوق کمی که میگیرن به خاطر سالها ایزوله بودن ایران و دور بودنش از جهان، به هر حال تجهیزات مدرن ندارن، بسیار اینها رو در شرایط بسیار سختی قرار میده. برای همین ما از افشین عبداللهی دعوت کردیم که همراه ما باشه. آقای عبداللهی امدادگر هستن و در بیرون از ایران سازمان
شیر و خورشید، جمعیت شیر و خورشید سرخ ایران رو باز تأسیس کردن. یاد هموطنان بندازن، به ویژه جوانها که پیش از انقلاب 57 این هلال احمر اسمش بود جمعیت شیر و خورشید سرخ. آقای عبداللهی در واقع این جمعیت رو در بیرون از ایران دارن مدیریت میکنن و در داخل ایران هم کوشش میکنن با امدادگرها شبکه سازی بکنن. اجازه بدید با آقای عبداللهی صحبت بکنیم. وقتتون بخیر، بسیار سپاسگزارم که وقتتون رو در اختیار ما قرار دادید. اولا به من بگید این شرایط امدادرسانی که در ایران میبینید رو چطور دارید ارزیابی میکنید و این مدیریت بحرانی که جمهوری اسلامی داره به چنین حوادثی از جمله این حادثه اخیر داره پیش میگیره؟ درود و سپاس خدمت شما، عرض ادب دارم بانو آرزو، جناب شایان عزیز و جناب علی عزیز و همچنین هم میهنان گرامی، و سپاس از اینکه این فرصت به من داده شد. سپاس از شما. در راستای مدیریت بحران این گونه من برای شما توضیح میدم. تنها کشوری که من میتونم بهتون عرض کنم که بحث مدیریت بحران برمیگرده به اصطلاح عدم مدیریت در کشور، یعنی مدیریت بحران به بحران مدیریت تبدیل میشه و دغدغه اینها نه در مدیریت بحران جان انسان هاست، نجات جان انسان هاست، حفظ و نگهداری از اموال و به اصطلاح بعد اقتصادی قضیه است که نگذارن که آسیب به زیرساخت‌ها برسه. بحث اینها در اصل مدیریت امنیتی است. یعنی اولین چیزی که مد نظر اینهاست که از نظر امنیتی اون خرابکاری هایی که کردن یا اون مواردی که فکر میکنن میتونه ضربه‌ای به خود نظام بزنن رو اول سعی میکنن مدیریت بکنن. به همین خاطر کمترین اطلاعات در مثلا مدیریت بحران در ساختار کشور داره انعکاس پیدا میکنه. ولی اگه یعنی هر چی بخوایم جزئی‌تر، آقای کم... عبداللهی معذرت میخوام، اگه بخوایم جزئی‌تر نگاه بکنیم، به هر حال همکاران شما هستن، کار اونها رو چطور ارزیابی میکنید در شرایطی که درش هستن؟ اگر اون شرایط رو هم برای ما توضیح بدید از نظر حقوق، امکانات، کار 70 ساعته‌ای که دارن میکنن. بله، ببینید وقتی که من امدادگر یا من آتش نشان در محل قرار میگیرم، وقتی اینفورماسیون و اطلاعاتی ندارم دقیق که اون ماده‌ای که اونجا برای خاموش کردنش یا برای اطفاء حریق رفتم اطلاعات دقیقی در دست ندارم، حتی نمیدونم دقیقاً واقعا از چه نوع خاموش کننده باید استفاده کنم، از چه جبهه‌هایی باید به آتش حمله بشه و این آتش رو مثلا مهار بکنیم. من امدادگری که نمیدونم واقعا با چه مصدومینی مواجه هستم و از همه مهمتر که بخش ایمنی خود امدادگری که میخواد وارد عملیات بشه، اصل اول ایمنی برای خود امدادگران و اونهاست و ما وقتی نمیدونیم که باید با چه ماسکی حتی وارد بشیم، اون ماده شیمیایی که اونجا مثلا الان اشتعال پیدا کرده، حتی دودیش اونجا حاصل میشه، خود امدادگران وقتی اطلاعات ندارن پس خود به خود در عملکردشون هم تاثیر خواهد گذاشت. و اینی که نمیدونم، مثلا نقشه دیدید که مثلا نقشه بندر رو گذاشتن، دارن به اصطلاح دارن بررسی میکنن، ولی وقتی اطلاعات دقیقی نمیگن که چه چیزی اصلا در این سوله ها و در این کانتینرها بوده و حتی کانتینرهایی که در اطراف اینها هستن چه موادی داخلش هست، اینو مشاهده هستیم که میگن انفجار دیگه صورت نمیگیره، همزمان که حتی گزارشگرشون داره صحبت میکنه انفجار صورت میگیره. چرا؟ چون اطلاعات دقیق اینجا داده نمیشه و این تاثیر مستقیم رو عمل کرده برای امدادگر. جناب عبداللهی، میخوام بپرسم که چه تفاوتی بین استانداردهای ایمنی و امدادگری توی ایران و کشورهای دیگه مثلا خود آلمان وجود داره؟ ببینید، استانداردهای بین المللی که باید در ایران رعایت بشه، اصل اولی که در ایران وجود داره در بحث مدیریت بحرانش، مثلا در همین هلال احمر یک ساختاری داریم به نام نهاد به اصطلاح رهبری، یعنی اصلا نماینده ولی فقیه وقتی در یک جایی به نام هلال احمر حضور پیدا میکنه، خود به خود شما ببینید که چه تأثیری روی عملکرد داره. در کجای آلمان یا در انگلستان یا در کجای جهان نماینده اسقف، پاپ یا امثال ذالک یا حتی از بخش‌های دولتی مثلا در این بخش حضور داره؟ در بین امدادگران اینها فقط کار امدادی رو انجام میدن و ساختار استانداردهای اون رو رعایت میکنن. ما اینجا اصلا نمیتونیم استانداردها رو رعایت بکنیم. وقتی ما در تیم‌های امدادیمون زنان و دختران ما نمیتونن در کنار امدادگران مرد کار کنن،
ولی در همین آلمانی که من دارم توی صلیب سرخش فعالیت میکنم، زنها و مردها در کنار هم دوش به دوش در آمبولانس‌ها، در عملیات‌ها دارن کار میکنن. آقای عبدالله من نمیدونستم، یعنی امدادگر زن وجود نداره؟ نه؟ وجود نداره؟ ببینید امدادگر زن داریم، تیم‌های توانا داریم، ولی اینها اجازه ندارن که در یک عملیات شما یک تیم مشترک مثلا به صورت استاندارد در جهان وجود داره که زن و مرد در کنار هم کار کنن. بحث مثلا خیلی از این امدادگران زن اصلا با چادر اونجا هستن، یعنی یک مانع بزرگ، حجاب، چادر، اینها هیچ جای دنیا این به اصطلاح در استانداردهای بحث ایمنی و عملیاتی نمی‌گنجه. شما لباسای یک امدادگر رو نگاه کنید، حالا تصور بفرمایید یک بانوی مثلا با چادر، اون چگونه میتونه در یک آتش یا در یک عملیات اینجوری شرکت بکنه؟ اصلا اجازه نمیدن که زنها و مردها حتی در یک آمبولانس بشینن، دیگه چه برسه که بخوام برن در یک عملیات امدادی شرکت بکنن. اینا کوچکترین بحث‌های استانداردهایی است که ما داریم نگاه می‌کنیم. از نظر تجهیزات هم اگر توضیح بدید خوب میشه. تجهیزات چطور؟ از نظر تجهیزات، ببینید تجهیزات که من که الان در صلیب سرخ آلمان دارم کار میکنم، در هلال احمر جمهوری اسلامی ما یاد گرفتیم که با کمترین امکانات و تجهیزات کار کنیم. اصلا در آلمان ببینید ساختاری به نام صلیب سرخ وجود داره که کار بخش عین همون بخش اورژانس ما رو انجام میده، یعنی کار عملیاتی نمیکنه. ولی ما در هلال احمر به اصطلاح سرچ اند رسکیو، یعنی هم باید جستجو و هم نجات رو انجام بدیم. بعد یک بخشی از این قسمت میره و شروع میکنه بخش کمک‌های اولیه رو انجام میده. با وجودی که در کشور آلمان آتش نشانی جدا، تهاوه تکنیک هیلفر آلمان مثلا یک ساختار کاملا عملیاتی است که اخص در زمینه مثل انفجاری که اتفاق افتاد با پمپاژهای آب بزرگی که دارن میتونن در دقیقه میلیون ها لیتر آب رو مثلا انتقال بدن. این ساختار در کنار صلیب سرخ. جناب عبدالله، شما توی صحبتاتون گفتین یکی از مشکلات امدادگرا اینه که وقتی سر صحنه میرسن اطلاعات درستی ندارن از اون اتفاقی که اونجا افتاده. سوال من در همین خصوص میخوام ببینم بین امدادگرایی که داخل ایران هستن آیا کانال‌های غیر رسمی برای انتقال این اطلاعات وجود داره و آیا شما هنوز خودتون عضو این کانال‌ها هستید؟ باشون در ارتباط هستین؟ بهترین روشی که الان ما داریم بس همین اینستاگرام، تلگرام و کانال‌های تلگرامی هست و خوشبختانه بسیاری از امدادگران کانال‌های خودشون ایجاد کردن و تجربیاتشون رو، حتی نوع آموزش رو، بخش اورژانس و بخش تزریقات، خیلی پیج‌هایی هستن که اینا الان دارن آخرین متدها رو یاد میگیرن و آموزش میدن و اینها بسیار امیدوار کننده هست. بسیاری از ما که مثلا در اینستاگرام خودمون پی دی اف هایی رو، چیزهایی که امکان دانلود کردن برای بچه‌ها در داخل ایران با توجه به وضعیت اینترنت نیست رو داریم انجام میدیم. اینا رو به صورت عکس در میاریم و بهشون انتقال میدیم. واتساپ گروپ‌هایی که داریم، یعنی گروهای واتساپی که هست، اینها داره تا حد بسیار زیادی انتقال میده. ولی بخش عمدهش اینجا میتونم یه تشکری به ویژه‌ام داشته باشم مثلا از تلویزیون منوتو که واقعا با یک سری از برنامه‌هاشون، من خاطرم از دو تا مثلا سریال پخش کردید، یکی اون بحث بیمارستان نیوکاسل بود و اون یک مورد دیگه هم بود که بحث یک سریال در رابطه با آتش نشان‌ها. ببینید اینها همین چیزها رو که بچه‌ها می‌بینن، باور کنید خیلی از اونها، خود من که اینا رو نگاه می‌کردم بیشتر توجه می‌کردم به بحث امدادی و تجهیزاتی که اونها داشتن، یعنی میتونست خیلی کمک بکنه به این قضیه. من سوال آخر رو می‌خوام ازتون بپرسم، وقتمونم محدود هستش. می‌خوام بدونم که اگه شما توی این عملیات امداد و نجات بندرعباس حضور داشتید، اولین پیشنهادی که میدادید چی بود؟ من اگر اونجا به عنوان مسئول هلال احمر یا حالا شیر خورشید سرخ ایران اونجا بودم، اولین کاری که میکردم ایجاد منطقه تریاژ بود. یعنی منطقه تریاژ محلی است که در تمام جهان بحث استانداردش هست، برای اولویت بندی مصدومین هست. یعنی منطقه تریاژ رو ایجاد میکردیم، سریع و سه دستور داده میشد تا تیم‌های اسکان اضطراری اونجا سریعا چادرها رو برپا کنن، تیم‌های عملیاتی و نجاتگران اونجا حاضر میشدن، از انبارها تجهیزات حمل مصدوم می‌آوردیم. در کوتاه مدت منطقه تریاژ رو ایجاد می‌کردیم. چرا مصدومینی که سرگردان بودن اونجا وضعیت بسیار بدی داشتن رو در منطقه تریاژ اولویت بندی کنیم تا بتونیم سریعتر بتونیم به اصطلاح مراکز درمانی برسیم. آقای عبداللهی، آرزو گفت سوال آخر، اما من اجازه گرفتم این سوال رو بپرسم ازتون به خاطر اینکه از دانش غنی شما واقعا باید استفاده کنیم. سوالی که من از شما دارم، سوال آخر امیدوارم، اینه که تا چند اندازه واقعا کنجکاویم بدونیم آموزشی که به امدادگرها در داخل ایران داده میشه
مطابق هست با استانداردهای بین‌المللی و این آموزش بروز هستش؟ در خصوص آموزش واقعا از حق نمیشه گذشت. ما هم امدادگرانمون هم بخش به اصطلاح آموزش جمعیت واقعا داره تلاش خودشی میکنه. خود من در بخش آموزش هم فعال بودم، مربی تخصصهایی که داشتم بودم و میدونم که همیشه در حال جستجو هستن آخرین به اصطلاح اون رفرنس هایی که مثلا در رابطه با CPR یا مثلا امداد نجات رو داشته باشن در اختیار هم به اصطلاح اعضای تیم ها قرار بدن یا آموزش بدن. ممنوعیت هایی داریم ولی واقعا تلاش خود اونهاست که داره این کار رو انجام میده. کمکی که ما میتونیم از خارج ایران هم بکنیم اینه که میتونیم برنامه‌هایی برای اینها بسازیم، همونگونه که ما در اینستاگرام میسازیم و امیدوارم که تلویزیون من و تو هم بتونه در راستای ایجاد یک همچین سیستمی که واقعا آموزش رو به داخل ایران انتقال بده به عنوان یک رسانه امین و مطمئن و دوست داشتنی از طرف مردم ایران این کار رو انجام. سپاسگزارم از شما، سپاسگزارم از وقتتون و مطمئن هستم در روزهای آینده هم با شما صحبت خواهیم کرد. عصر خوبی داشته باشید در آلمان. سپاس. بله واقعا مسئله که در مورد زنان گفتن واقعا من هنوز حیرت آوره، چطور من بهش فکر نکرده بودم. به هر حال من فکر کنم هر وقت از این حادثه ها پیش میاد، اتفاقی که میفته در بسیاری از جاهای دنیا میگن، به انگلیسی میگن reflect and adopt، یعنی تو جمع میکنی این تجربه رو و سعی میکنی خودت رو به روز بکنی. من میدونم تو از صبح مشغول مطالعه انواع و اقسام این فاجعه هایی بودی که در دنیا به هر حال اتفاق افتاد. دفعه اول که نیستش ویزا نه، فاجعه بندری اولین بار نیست. و درسی که دنیا گرفت چی هستش از این؟ ببین یکی از مسائلی که هست اینه که وقتی فاجعه‌ای رخ میده، یکی از چیزایی که توی ایران برای توجیه میگن اینه که خب این همه جای دنیا اتفاق میفته، ولی فقط این قسمتشو میگن، دیگه نمیگم بعد از اون اتفاق چی کار میکنن. میدونی، یعنی همش اینجوری که همه جای دنیا هست. اما این فجایع بندری و انفجارهای بندری از 108 سال پیش شروع شده. اون عجیب غریبا و بزرگاش که من الان چند تاشو اینجا نوشتم که بعد نیست بهش اشاره کنیم که اولیش بندر هالیفکس بوده توی کانادا سال 1917. یه کشتی حامل مواد منفجره بوده که برخورد میکنه، 2000 نفر کشته میشن، 9000 نفر زخمی میشن و این بزرگترین انفجار غیر اتمی تاریخ بوده. اما قانونی که بعدش تصویب میشه اینه که کنترل ترافیک بندره و ثبت محمولا، اینکه بار رو دیگه از اون به بعد ثبت کنن که مشخص باشه چه چیزایی توی بارها هست. این 108 سال پیشه. 108 سال پیش 2000 تا کشته، 9000 زخمی، حداقل این آمار حداقل. 108 سال بعدش بندر رجایی میگن این لیستایی که ما داریم هنوز نداریم، معلوم نیست چیه. 27 سال بعد، یعنی اتفاق بعدی، فاجعه بعدی 27 سال بعد رخ داده. توی بندر شیکاگوی آمریکا بوده سال 1944 که موقع بارگیری مهمات بوده که انفجار رخ میده، 320 نفر کشته میشن که بیشترشون سربازان سیاه‌پوست بودن. قانونی که تصویب میشه بعد از این فاجعه آموزش ایمنی و پایان تبعیض نژادی در ارتشه. اون اتفاقی که قبلا میافتاد همه خب به خاطر سهلنگاری بوده، ذخیره سازی نادرست بوده و فساد. همیشه فاجعه بعدی باز توی همون ساله توی بمبئی هند یه کشتی حامل طلا و مواد منفجره بوده که میترکه، 800 نفر کشته میشن و نصف شهر آتیش میگیره. قانونی که تصویب میشه جداسازی بارهای خطرناک از بقیه است، یعنی با توجه به اتفاقی که میفته واکنش نشون میدن. 3 سال بعد سال 1947 توی تگزاس سیتی آمریکا یه کشتی با نیترات آمونیوم آتیش میگیره، منفجر میشه، 581 نفر کشته میشن و بعد از اون که میگن که ممکنه بیروت باعث انفجار شده باشه در بندر رجایی هم. بله بعد از اون قوانین انبارداری مواد شیمیایی تغییر میکنه و مقابله با آتش هم میاد جزء قوانینشون. چند سال بعد، یعنی همون سال باز بندر کادیز اسپانیا انبار مهمات نیروی دریایی منفجر میشه، 200 نفر کشته میشن. قانونی که تصویب میشه ممنوعیت انبار مهمات در شهره. چند سال بعد 68 سال میگذره از این فاجعه‌ای که توی کادیز بوده. 68 سال بعد یه اتفاق توی تیانجین چین میفته که یه انبار مواد شیمیایی منفجر میشه، 173 نفر کشته میشن
و از اون به بعد قانون بازرسی واقعی و مبارزه با فساد تصویب میشه. اتفاق دیگه نمیفته تا سال 2020 که این احتمالاً هم بیشتر همون یادمونه این فاجعه رو که توی بیروت بود، هزاران تن نیترات آمونیوم بوده توی انبار نگهداری میشده، اینا بدون نظارت منفجر میشه، 220 نفر کشته میشن، هزاران نفر زخمی، بندر بیروت نابود شده بود. از اون به بعد قانونی که تصویب میشه تاریخ انقضا برای بارهای خطرناک و قوانین تخلیه سریع. توی بندر عباسی اتفاقی که هست اینه که به خاطر اینکه تحریم ها هم هست و سیستم ها قدیمیه و احتمال اینکه بارهای نظامی و غیر نظامی با هم ادغام بشن خیلی زیاده، جزء بندرهای خیلی پر ریسک حساب می شده که دیدیم که چه فاجعه‌ای هم الان رخ داده. فکر می‌کنی جمهوری اسلامی هنوز مشخص نیست. فکر می‌کنی جمهوری اسلامی درس بگیره؟ اگه بگیره چه درسی بگیره؟ اگه قرار بود جمهوری اسلامی درس بگیره که ما الان اینجا نبودیم. ما هر روز داریم با یه فاجعه عجیب غریب روبرو میشیم که درس که نمیگیرن هیچی بدتر هم میشه. الان گفتم بندرهای دیگه هم هست این اتفاق ممکنه بیفته. چه دلیلی باید یک نشونه هایی باشه وقتی قراره جمهوری اسلامی درس بگیره؟ هیچ نشونه‌ای نمیشه. من فکر کنم درسی که جمهوری اسلامی در طول چند سال گذشته از بحران ها گرفته میدونید چیه؟ یه درسی گرفته. یاد گرفته که چطوری خبرها رو قطره چکانی منتشر بکنه، به جای اینکه اول خبر نده بعد یهو خبر بزرگ بده، برای اینکه بتونه کنترل افکار عمومی رو به دست بگیره. بازم درس فساد، بازم درس عدم شفافیت. خیلی جالبه ها وقتی آدم بهش فکر می‌کنه. تو چی من دارم توی کامیونیتیمون دارم کامنت های بینندگان عزیزمون رو دارم میخونم، اعضای کانالمون رو. اول که یه درودی بفرستم بهشون، من خیلی تشکر میکنم از کسایی که دارن مناطق رو حمایت میکنن و دارن این برنامه رو تماشا میکنن. ولی یه نفری نوشته که همه این موارد که شایان میگه در جمهوری اسلامی اتفاق افتاده. بعد از همه این موارد جمهوری اسلامی کدوم قانون رو تا حالا تصویب کرده؟ دقیقاً هیچکی. یه نفر دیگه هم زیرش نوشته از بندر عباس به بعد قانونی که تصویب میشه اخراج جمهوری اسلامی از کشوره. بله، به هر حال یک یادآوری هم بکنیم، داریم می‌بینیم نظرات هموطنان رو، یک یادآوری هم بکنیم به همه هم‌میهنانی که به ویژه در بیرون از مرزهای ایران هستند. تلویزیون من و تو در طول چند روز گذشته به ویژه ثابت کرده یک بار دیگه که تنها راه ارتباطی بوده، پلی بوده میان هم‌میهنان در داخل ایران و بیرون از ایران، حتی میان هموطنان در داخل ایران در شرایط سانسور و اختناق. روز اولی که این حادثه افتاد صدها تلفن از بندر عباس شد به این تلویزیون که مردم می‌خواستن حرف بزنن و بعد در روزهای بعد واکنش هموطنان رو از جای جای ایران ما دیدیم. این دستاورد سالها اعتماد هم‌میهنان ما در درون مرزهای ایران هست که تنهان به این رسانه که اعتماد میکنن ریسک میکنن زنگ بزنن برای بقای این رسانه که رسانه است مستقل، که پلتفرمی است ملی میهنی، که دستش در جیب کسی نیست. نیازمند این هستیم که شما تنها کاری که بکنید اینه که عضو کانال یوتیوب ما بشین، جوین بشین. اون QR کدی که زیر صفحه هم میبینید، شیوه اگر که اسکن بکنید با تلفن موبایلتون در واقع میتونید این کار رو انجام بدید. دسترسی به هزاران ساعت محتوایی که در طول این سالها تولید شده و به یاری شما تولید خواهد شد. تنها بخش دلگرم کننده این فاجعه به نظر من این همدردی و همدلی بوده که مردم با همدیگه داشتن و نشون دادن بعد از این همه سال. من اولین چیزایی که جز اولین خاطراتی که دارم خاطرات جنگ ایران و عراقه. ما تو اهواز بودیم، من تو جنگ به دنیا آمدم و یادمه که مثلا اولین دوره اسرا که آزاد شدن سال 69 38,000 تا اسیر آزاد شد و اونا تو اهواز رد می‌شدن. خیلی اتوبوس رد می‌شدن. اتوبوس رد می‌شدن. ما خونمون مرکز شهر. یادت تو دیده بودی؟ من یادمه. من میرفتم اونجا میدیدم، با مامانم میرفتیم سر خیابون کنار رد می‌شدن. همسایه‌هامون اومده بودن، چون خب ما یه شهری بودیم که نزدیک منطقه جنگی بود و خیلی همسایه‌ها رفته بودن. ما به تعداد خیلی زیاد شهید و جانباز تو کوچه همسایه‌های ما خیلی اتفاق براشون افتاده بود. اسرا که آزاد شده بودن همه رو می‌دیدی که با تابلوی عکس بچه‌هاشون اومده بودن اونجا. مثلا واقعا میگم تن و بدنم میلرزه اصلا خیلی گفتنش. من چرا باید اولین خاطرات زندگیم خاطرات جنگ باشه؟ ای بابا ادامه بده که تقصیرش البته روح‌الله خمینی بود که گفت جنگ نعمت برای اونا نعمت بوده ولی مردم تاوانش رو دادن. من یادمه این اسرا می نشستن تو خونه هاشون، در خونه ها باز بود، همسایه ها می رفتن و می اومدن و اونا خاطراتی تعریف میکردن و این همدردی. مثلا اون کسی که
بچهش کشته شد، شهید شده بود، کشته شده بود، مفقود الاثر بود. همه یه جا جمع میشدن با همدیگه و این همدردی و همدلی هنوز همچنان باقی یعنی درا باز اصلا نمیشناختن همدیگر. من همینجوری میرفتم تو خونه مردم، در باز ایجاد کرده بود و همدیگر اینقدر به هم وصلشون کرده بود. یک سرنوشت میشه گفت مشترکی بین همشون، بین خیلیاشون رقم خورده بود که انگار کرده بودشون یه خانواده. بله، و از اون موقع بود همه اومدن، تمام مردم کشور اومدن توی خوزستان و کرمانشاه و کردستان، اینا رفتن جنگ و همه این اتفاقا با ما موند سالهای سال. این حس خوبی که مردم به هم دیگه میدن، ولی از اون طرف یه حکومتی سر کاره که قدر این مردم رو نمیدونه و همین مردم به زودی یه جوری کله پاش میکنن که انگار هرگز اینا وجود نداشتن. یعنی میرسه اون روز؟ شک ندارم. من بعد حس میکنی که من حسم اینه که آخراش هم هست. میدونی چیه؟ من داشتم این مراسم سوگواری رو نگاه میکردم. تو داری میلرزی شایان؟ اعصابش خورده. پاشه یه قدم بزن. نه خب خیلی فاجعه است واقعا. من نمیدونم چی بگم. ببین چون اولین خاطره زندگی منم جنگه. صدای آژیر خطر رو میزدم، ما میرفتیم زیر زمین خونمون پناه میگرفتیم. منم اولین خاطره من نمیدونستم ما برای چی این کارو داریم میکنیم. ببین چسب روی شیشه خونه ها بود، چسب زبدر، و من تا سالها فکر میکردم که همه شیشه ها باید چسب داشته باشن. یه جایی میرفتیم بیرون از اهواز چسب نبود و به ما میگفتم اینا چرا چسب نیست رو شیشه، چرا شیشه هاشون اینجوریه؟ ای بابا، یه چیزی من بگم. شرایطی که ما زندگی کردیم توی اون منطقه واقعا عجیب غریب بوده. بچه‌ها ولی من داشتم این تصاویر رو نگاه می‌کردم که از جای ایران در جنوب کشور به ویژه هموطنانی که به رسم کهن جنوبی ایرانی آمده بودن، سنج و دمام داشتن و عزاداری می‌کردن، داشتم نگاه می‌کردم که در حالی که حکومت اسلامی اون روز فاجعه داشت برنامه‌های شاد و تفریحی پخش میکرد، در حالی که برای اسماعیل هنیه و حسن نصرالله و یحیی سینوار همه اینا چه کردند. ما در اوج تنهایی به فرهنگ خودمون، به تاریخ خودمون چنگ زدیم و از این فرهنگ برای بیان اعتراض و سوگ خودمون داریم استفاده میکنیم. و من فکر میکنم وقتی میگین این روز میرسه یا نمیرسه، وقتی من این تصاویر رو داشتم نگاه میکردم گفتم این اگر تظاهر نیست، این اگر تظاهرات نیست، این اگر اعتراض نیست که تو بیای خودخواسته خودجوش با سرمایه گذاری روی همدلی سایر هموطنان در یک جایی که از قبلم اعلام نشده سوگواری بکنی برای آدم‌هایی که نمیشناسیشون از نزدیک و تنها چیزی که تو رو به اونها وصل میکنه میهنت هست، پس این چیه؟ به هر حال امیدوارم که ما روزهای بهتری رو ببینیم. در روزهای آتی هم میهنانم این بحث‌ها رو ادامه خواهیم داد. تلاش داریم میکنیم که تا اونجایی که میشه اطلاعاتی رو به هموطنان بدیم که در داخل ایران قابل دسترسی. تو این آمار و خبرایی که من گفتم از این فاجعه های بنادر 4300 نفر در کل کشته شدن و کلی قانون اومد و این قانون ایمنی بنادر تو دنیا درست شد و سالهای سال اتفاقای اینجوری نمیفته. ما هم یه روزی میبینیم که تو کشورمون همه چی درست میشه. من اینو خیلی مطمئنم. دمتون گرم. دم خودت گرم. بریم سراغ سالمه که 2 روز هم نبوده و برگشته با برنامهش که قطعاً برنامه شادی نیست ولی حکایت جمهوری اسلامی، حکایت طنزیه. خداحافظ. سالمه جون سلام. این گزارش رو میگیرم برای شما. امروز 9 اردیبهشت ماست، اومدیم سر کار، برق و قطع، هیچ کاری نمیتونیم بکنیم. ببین کاملا خوابیدیم، انگار توی این کارگاه خاک مرده ریختن. نگاه کنید خدا وکیلی، ببینید هیچ، برقا همه قطع، ببینید لامپا همه خاموش. اقتصاد کاملا خوابیده. یعنی دیگه داریم شرمنده زن و بچه‌مون میشیم خدا وکیلی با این زن کار کردن. لطف کنید رو نشون بدین که مردم دنیا بفهمن ما داریم چه ذلتی رو، چه خفتی رو تحمل میکنیم. درود بر سالمه عزیز. ببینید همه میگم ما چی کار کنیم از دست این رژیم راحت بشیم. بالاخره باید یه کاری کرد دیگه، اگر نه مثل غزه و لبنان و فلسطین بیچاره میشیم، سرزمینمون هم به باد میره، تهش به این نتیجه میرسیم باید اعتراض کنیم. خب چرا الان این کارو نکنیم؟ مردم کشتید، عدم پنجرهاتون هم شده،
یه فریاد جاوید شاه بزنیم، آدمامون رو پیدا کنیم، بریزیم بیرون دیگه، تمومش کنیم، قال قضیه رو بکنیم، وقت رو از دست ندیم. خواهش میکنم مردم نذارید سرزمینمون نابود بشه تازه بفهمیم که باید چیکار میکردیم. این کار رو از اول انجام بدیم، از همین الان که بازی کورسویی هستش که به اون امید ببندیم. بیاین دم پنجره داد بزنید جاوید شاه، جاوید شاه. درود. حالتون رو نمیپرسم چون میدونم خوب نیستین. 3 روز میگذره از فاجعه بندر عباس، هنوز درست حسابی نتونستن آتیشو خاموش بکنن. همینا موقعی که تو لس آنجلس آتش سوزی شده بود گفتن ما میتونیم بهتون کمک کنیم. بس 3 روز نتونستن آتیشو خاموش بکنن. یه باد میاد دوباره شعله ور میشه. نه مفقودیا پیدا شدن، نه تعداد درست کشته شده ها معلومه، نه عامل حادثه مشخصه. اینجا ایران است تحت اشغال جمهوری اسلامی. وضع رئیس جمهور معلوم الحال رو هم که 1000 بار تو این چند روزی ویدیو رو دیدید. خدا هر چه سریعتر. البته نگرانی نداریم. من فکر میکنم اگه اینا باشه من جای تو باشم پا میشم میرم. یعنی الحمدلله نگران نباش. خدا به خیر گذرون. و کلید حسن روحانی مردک چندش ملت رو از داعش میترسوندن. با کثافت کاریاتون بنده رو دارید روی هوا. میگم بالای 1000 نفر مصدوم شدن فقط. معلوم نیست چند نفر کشته یا هنوز اصلا اثری ازشون نیست. بعد این نکبت میره بالا سر مردم میخنده. تازه خیر سرش خودش دکتره. و اصلا کلا قوم افراط و تفریطی هستید شماها. نه به این نخودی، نه به اینا که بلند شدن رفتن بالا سر مصدوما با این وضعیت. رضوی هم به عیادت مصدومان رفتند. آقا میشه نرید بالا سر مصدوما؟ میشه هیچ غلطی نکنید؟ بذارین مردم خودشون کارا رو هندل کنن. اصلا میشه تموم بشید واقعا؟ مجری شبکه خلیج فارس هم با نیش باز میگه همه چی آرومه، ما چقدر خوشبختیم. همینطور که مشاهده فرمودید در بندر شهید رجایی فعالیت اقتصادی در حال انجام هستش. کارها روی زمین نمونده و عزیزانمون در حال کار و فعالیت هستن. تخلیه کالا بارگیری داره انجام میشه. انشاءالله که اون قسمتی هم که دچار حادثه شده به زودی زود پاکسازی کامل صورت بگیره و عزیزان به کار خودشون برگردن و این دردها و آلام هم کمتر بشه و تمام بشه انشاءالله. انگار یه انفجار جزئی بوده که سریع درست میشه. اون سوراخی که به وجود اومده خیلی با چرنوبیل مقایسش کرده بودن. هنوز خیلی ها مفقودن، کلی ها کشته شدن. با نیش باز میگه همه چی آرومه. تازه از همین همدلی و همراهی مردم هم دنبال اینید که واسه خودتون ماهی بگیرید. هیچ واژه‌ای توان قدردانی از این ملت رشید را ندارد. پیوند این مردم با یکدیگر و با ایران عزیز تاریخی و از عمق جان است. دشمنان ما همچون گذشته آرزوی در هم شکستن این پیوندها را و برهم زدن امنیت و آرامش ایران عزیز تر از جان را به گور خواهم برد. الان اتحاد مردم واسه کمک به کسایی که شما این بلا رو سرشون آوردید چه ربطی به شماها داره؟ شما جز عذاب و بدبختی چیزی برای مردم دارید؟ البته دارید. ریا و فریبکاری دارید. عارف و یه عده خودش بدتر پاشدن رفتن جلو دوربینا، آسینا رو زدن بالا که خون بدن مثلا. اولا فکر نکنم هیچ کی دوست داشته باشه خون شما کثیفا بره تو رگاش. دوم مگه محدودیت سنی خون دادن تا 60 سالگی نیست؟ چجوریه که عارف 73 سالم رفته خون داده؟ چی واقعا تصور میکنید مردمو؟
توقع نداشته باشید معلوم شه چند نفر جونشون رو از دست دادن یا اصلا چرا این اتفاق افتاده. مگه جریان کشتی سانچی معلوم شد؟ بابا ساختمون پلاسکو مگه تهش معلوم شد که چرا این اتفاق افتاد؟ چرا یه پاساژ باید جوری آتیش بگیره و آوار شه که تا یه هفته عین مواد مذاب داشت بقایاش میسوخت؟ الان ایسنا خبر کار کرده که محموله‌ای که در بندر رجایی دچار حریق شده در اختیار گمرک نبوده. یعنی چی؟ یعنی یه محموله‌ای بی‌نام و نشون بدون اینکه بگن توش چیه، مال کیه، واسه چیه، آوردن گذاشتن تو بندر رجایی. کی قدرت نفوذش توی این مملکت اینقدر زیاده که همچین غلطی بکنه؟ آفرین. هر جا سخن از افتضاح هست نام سپاه پاسداران میدرخشد. البته ایسنا بعد از انتشار خبر رفت تو اتاق، به کارهای بعدش فکر کرد، بعد اومد خبر رو از روی سایتش حذف کرد. واقعا وضع این خبرگزاری داخلی خیلی خنده داره. فهمشم میرم. یعنی الحمدلله نگران نباش. ای و کیت تشخیص کرونا نکبت نخودی. تو همین گیرودار خبرگزاری ایمنا هم بی سر و صدا اول رفت تو اتاق به کاره بعدش فکر کرد، بعد اومد خبری که توش نوشته بود محموله بسیار خطرناک منفجر شده در بندر رجایی با عنوان کالای معمولی وارد دپو شده بود رو پاک کرد. کاش واقعا خبرگزاری‌ها قبل از اینکه خبری رو منتشر کنن اول برن تو اتاق به کارهای بعدشون فکر کنن، چون الان عصر ارتباطاته. به محض اینکه خبر منتشر بشه میلیون ها نفر دیگه دارنش، پاکش هم کنی دیگه فایده نداره، دیگه آب قطعه. کلا هر چی به دولت منسوب میشه باید بهش شک کرد، در حالی که مردم در شهرهای جنوبی دارن عزاداری میکنن یه ارزشی بیمغز میاد اینو میگه. اولا میخوام بگم تو مسیری که میخواستیم بندر بیایم یه چیزی که خیلی نظر منو جلب کرد زندگی عادی مردم بود. این رشادت و غیرتی که من دارم در مردم ایران میبینم. میوه فروشی ها بساطشون پهن بود، مردم حضور داشتن و در خیابون هایی که منتهی میشه به بندر. برای شما که 47 ساله عینک خریت به چشمات زدی همیشه شرایط عادیه. فردا خونت هم رو سرت خراب بشه باز میای میگی با اینکه خونمون رو سرمون خراب شد من داشتم پاهای آقایی تو تش میشستم. خدا رو شکر که خیلی کمین، همینطورم دارید کمتر میشید. سلام سالومه. امروز 9 اردیبهشت، فاز 3 اندیشه جشن حکومتی گرفتن، معلوم نیست به چه مناسبتی. هدایای متبرک حرم امام علی رو دارن میدن به هم دیگه. کلی آهنگ زدن این آقایون اینجا و کلی دست زدن و بچه مدرسه ها رو آوردن و این مسخره بازی اینجا رو انداختن. میبینید که فقط خودشونن، مردم هیچ کس، فقط یک نگاه میکنن و رد میشن. لعنت به جمهوری اسلامی. دیدید؟ همینین، در همین حد حقیر، بدبخت، کمترم میشین. خب قبل از اینکه برنامه رو تموم کنم دیدم که این رسانه‌های حکومتی یه تیکه از لایو چند روز پیش من و امیرعلی رو برداشتن، لوگوی ما رو حذف کردن، لوگوی خودشون رو انداختن روش و تیتر زدن اعتراف دیرهنگام عوامل شبکه ورشکسته مناطق به فقر و بیچارگی خود. خب اولا شبکه مناطق که ورشکسته نشده بود. دوم این که بریم ببینیم من و امیرعلی دقیقاً چی گفتیم که اینا اینجوری برداشت کردن. بعضیا فکر میکنن که اونایی که خارج از کشورن اوکیان و خوشحالن و یه زندگی نرمالی دارن همه اینا، ولی واقعیت اینه که حالا من هیچی. من دیروز داشتم با یه شخص خیلی اتفاقا سرشناسی صحبت میکردم، یهو شروع کرد راجع به مشکلات زندگیش گفتن، انقدر حالم بد شد. بعد به همونجا بهش گفتم وقت مردم داخل فکر میکنن ایرانیای اینور چقدر خوشبختن، هیچ مشکلی ندارن. یک دوربینی بود که میتونست از زندگی همه ماها صبح و شب برای شما فیلم بگیره و نشون بده که ما با چه چیزهایی داریم دست و پنجه.
آخه ارزشی لاشعوری که فکر میکنی خوشحال نبودم فقط به خاطر پول نداشتنه. اتفاقا اون شخصی که من مثال زدم از نظر مالی خدا رو شکر تا بچه‌هاش کارم نکنن تأمینن، ولی 20 سال مادرش رو ندیده و ممکنه که هرگز نبینه. اینجا ایران نیست که فکر کنی همه چی به خاطر بیپولیه، اما به خاطر وجود شماست که ما خوشحال نیستیم. من چجوری میتونم خوشحال باشم یا زندگی معمولی داشته باشم وقتی هر روز با اخبار بد از خواب بیدار میشم؟ من چجوری میتونم شاد و بیخیال باشم وقتی هزاران پیام کمک و عجز و ناله از ایران دریافت میکنم؟ من چجوری میتونم ریلکس باشم وقتی که این گردنبندی که یکی از عزیزانی که چشمش رو از دست داده ساخته بدون اینکه بهش فکر نکنم هر روز بندازم گردنم؟ تو چشمت رو روی فقر و مرگ و بدبختی مردم بستی، ولی همه مثل تو نیستن. حالا مشکلات خودمون که نمیتونیم بیایم ایران و عزیزانمون رو سالهای ساله که ندیدیم و فوت شدن و ندیدیم و پیر شدن و ندیدیم واقعا چیزای پیش پا افتاده ایه. آره، ما از خواب که بیدار میشیم بیچاره ایم، چون باید با شماها مواجه بشیم که مشکل اصلی ما ایرانی ها هستیم. کاش مشکل در اینجا فقط بیپولی بود. کلن هم که این چند وقته چنبات بذاری رو من و تو و هی ویدیومون رو ادیت میکنید و هی میذارید این ور اون ور. خیلی خوبه، چون اندک کسانی هم که خبر نداشتن که من و تو برگشته الان دیگه همه فهمیدن. واقعا دمتون گرم. شما عزیزانم لطفاً این شماره رو یادداشت بفرمایید، توی گوشیتون سیو بکنید. هم از طریق تلگرام هم از طریق واتساپ میتونید ویدیوهاتون رو به دست من برسونید و این هم آیدی تلگرام برنامه است. مثل همیشه لطفاً روی ویدیوهاتون صحبت بکنید، زمان و مکان بگید و اگر اولش هم بگید سلام سالومه بسیار ازتون ممنون میشم. با ادامه من و توها برمیگردیم. شما میدونید من چقدر دوستتون دارم و تا آزادی ایران اینجا همه چی در هم خواهد بود. امروز رفتم تعویض روغن 300 تومانی شده 500,000 تومان. این قیمت ها فقط مال نوک قله موفقیت یا ته دره حماقت. اینم میفرستم واسه گزارشگر خوب شبکه من و تو. سلام سالومه، امروز رفتم بانک چون شال سرم نبود کارم انجام ندادن. اون وقت میگن ما به قله رسیدیم. قله‌ای که شال یه دختر رو نتونه تحمل کنه دره فاجعه است، نه قله. سلام ببر بچه‌های خوب من و تو. در جواب اون از خدا بی خبری که گفته بود مردم بیشتر قناعت کنن، خدا صبح تا از سر کاریم، از تا شب هم میریم اسنپ کار میکنیم، باز هشتمون گرو نوعمونه. با این مملکتی که درست کردین دیگه چه جوری باید قناعت کنیم؟ آقا ما نخواهیم با شما بیایم قله نوردی، کیو باید ببینیم؟ یه هفته از کل داروخانه ها داره میگردم 30 انسولین. من بیمار دیابتی باید چی کار کنم؟ بدون انسولین که نمیشه. بعد از 46 سال یه انسولین رو نمیتونیم بسازیم. بعد خبر از فتح قله ها میدین خاک در سرتون. اینم میفرستم برای شبکه خوب من و تو. بچه‌های من و تو، من از قله دارم باهاتون حرف میزنم. ما عاقلانه، هوشمندانه و شرافتمندانه به قله رسیدیم. فقط اینجا نه آب هست، نه برق، نه هوا. این پیام برای شمایی که از ایران دورین. ولی دلتون هنوز اینجا. با خرید اشتراک من و تو شما فقط یه اشتراک نمیخرید، شماها صدای ما رو از دل ایران به گوش دنیا میرسانید. ما توی یکی از حساس‌ترین لحظه‌های تاریخی کشورمون هستیم و توی این شرایط نیاز به رسانه‌ای داریم که اولویتش فقط ایران باشه. با هم دیگر رو داریم و ما تنها نمیذاریم. من و تو تنها پل بین ما و شما. زنده باد ایران. رفقا با درود، امیدوارم تندرست باشید و پرتوان. خوشحالم امروزم بخت با من یا امشب هم بخت با من یار بود. مهمون خونه هاتون باشم. علی آقای حمیدی دوست داشتنی. علی آقا درود به شما. مخلصیم. علی آقا من پیرم اشکیامو باید میشستم دیگه، نداشتم. به روبان امشب بسنده کردم تا فردا رسمی‌تر و مجلس‌تر در خدمت رفقا باشم. پوزش منو پذیرا باشید دوستای عزیز داغدار و داغ دیده. علی آقا بیدرنگ میخوایم بریم سراغ موضوعات امشبمون. وقت تنگ است، گفتنی بسیار، اما پیش از اینکه وارد بحث و موضوع بشیم، علی آقا دومی به خمره من و تو زده. از اون آرشیو ارزشمند برامون بریده، ویدیویی از عالی جناب فریدون فرخزاد آورده، اجرایی در آلبرت هال لندن داشتن. علی آقا توضیحاتشو میده و میریم با هم میبینیم.
خب این ویدیو مربوط به کنسرتیه که در سال 66 فکر میکنم 1366 اوج اعدام هایی که در ایران داشت برگزار میشد. یه سال قبل از اعدام های 67 و به هر حال توی اون دهه سیاه 60 و دومین کنسرتیه که فریدون توی لندن برگزار میکنه. دیشب ما در واقع مقدمه اون بخشی که سال 1362 فکر میکنم در لندن کنسرت داشت پخش کردیم. الان روی یوتیوب من و تو هست، میتونن دوستان ببینن اون سخنرانی عجیب و غریبی که توی همین دیروز سخنرانی کرده و بعد بر بار دوم میاد لندن و سخنرانیشو اینجوری شروع میکنه که من بار اولی که اومدم سیاسی حرف زدم، خیلی خوششون نیامده و میگن حالا سیاسی حرف نزن، سیاسی نیستن هرچی، و از این دلخوره و به هر حال با اون شخصیت و کاراکتری که زنده یاد فرخزاد داشت جور دیگری با مخاطبا حرف میزنه. شومن بود و در واقع ولی باز هم حرفش سیاسیه و اشاره به فرهنگ ایران و من احساس کردم که چون این ویدیو احتمالا دوستان ندیدن جالب خواهد بود که این تیکر رو با هم ببینیم. بله حتما هر چی از فریدون فرخزاد ببینیم کم دیدیم. بفرمایید. دنیا نه اونجوری که بوده مونده، نه اونجوری که هست میمونه و نه اونجوری که بعد خواهد شد خواهد موند. همه چیز همیشه در حال تغییر و تحوله. منم در حال تغییر و تحول هستم. 4 سال قبل برای اولین و آخرین بار به لندن اومدم روی صحنه. حرفایی که من میزدم به دل همه نمیشست. من برنامه سیاسی اجرا میکردم. خب مردم زیاد علاقه‌مند به مسائل نبودند. خیلی زیاد میگفتن که ای بابا اصلا به تو چه و به ما چه، خب چه کار داره به این کارا. از لس آنجلس دیشب فیلم دیدم که آقای کمدین که خیلی دوست دارن که مردم رو بخندونن، ولی من گریم گرفت از این همه ابله بودن آدم‌ها که از خودشون هم هنرمند میذارن، که میگفتش که بله یه نوار من پخش میکرد که مثلا سرباز فلان، بعدم از دهن خمینی این حرف میاد بیرون که به تو چه، تو برو شب بود بیابان بوده تو بخونو. نه راست میگن اونا که اونجا هستن واقعا اینطور فکر میکنن. به من چه به شما چه، فقط به اونا مربوطه که در زندگی خودشون قوتور باشند و در هزاران کیلومتر دور از ایران در عالم خیال دارن ایران رو دوباره میگیرند. ولی مسائلی که من اون زمان مطرح میکردم مسائلی بود که از دلم بیرون میومد، مسائلی بود که صادقانه با مردم ایران در میان میگذاشتم و مسائلی هم که امشب مطرح میکنم همون مسائل هستن. اگر زلزله حادث شد، یعنی چیز مهمی هم نیست، همچین شد زلزله حادث شد، مثلا ممکنه فقط 1 میلیون بمیرن، مهم نیست. اگر زلزله حادث شد شخصی در طبقه دوم خوابیده بود، مثلا شخص 70 ساله، عمه آن شخص در طبقه اول خوابیده بود. عمه شخص 70 ساله چند سال است؟ 110 ساله. حالا زمان شاه زلزله اومد، مردم دنبال کفش و کلاه و شلوارشون بودن، تنشون هم بودن برن تو خیابون. حالا زمان اینا، اگر بر اثر تکانهای ناشی از زلزله آن شخص به روی عمه خود افتاد، طفلی که از این جریان حادث میشود حلال زده است. کی تو زلزله رو عمش میفته بچه دار میشه. آخه این چه دینیه که آدم بغل عمش میخوابه؟ مگه میشه؟ حالا کی تو زلزله اون حالت تحریک جنسی رو داره که صاف بیفته رو عمش بچه‌م درست بکنه؟ چی اینا گفتن که دادستان کل انقلاب گفته اگه این از این مردی که از این حرفا بزنه میکشیمش. گفتم دادستان کل انقلاب خودش در اثر تکانه‌های ناشی از زلزله به دنیا آمده که شخصی به روی عمش افتاده، دادستان کل انقلاب به دنیا آمده. خیلی خوب میرقصم عزیزم. ببین اون زمان گذشت که فری باید برقصه. من برای ملتم میرقصم. آره عزیزم، برای اینکه به جان برای ملتم به جاشم وای میسم، سینه‌مو سپر میکنم. شما تو لوژاتون بشینین قربان، مشروبتون رو بخورین، زیاد ناراحت نباشید. این کتاب اخلاقی است که به دست بچه 7 ساله ایرانی دادن، بهش میگن اینو بخون و طبق این رفتار بکن. این کتاب رو میدونین به جای کتاب کی دادن؟ این کتاب رو به جای کتاب کلیات مولوی، کلیات حافظ، کلیات سعدی دادن. البته جواب خمینی اینه که هر مولوی گفته هر چه میگویم به قدر فهم توست، مردم من در حسرت فهم درست. این جواب این آخوند است. اما حتما عزیزم با لباس میخواین یا بی لباس میخواین؟ کدومشو میخواین؟ تازه کدوم فری رو میخواین؟ حافظ گفته که من میدونم شما حافظ رو نمیشناسید و نمیدونید من چی میگم، به همین دلیل چند دقیقه خودتون نگه دارین، بقیه میشناسن حافظ رو. حافظ گفته که نفس باد صبا مشک فشان خواهد شد، عالم پیر دگر باره جوان خواهد شد.
ارغوان جام عقیقی به سمن خواهد داد، چشم نرگس به شقایق نگران خواهد شد. این تطاول یعنی درد رنج، این تطاول که کشید از غم هجران بلبل، تا سراپرده گل نعره زنان خواهد شد. این جواب حافظ، جواب فرهنگ ایرانه و جواب مردم ایران مثل شما که با برگزاری سنت‌های ملیشون و بدون تشویش از این روزنامه ها و اعلامیه ها و غیر و ذالک ملیتمون رو برای ما چی مونده؟ ما چه جور میتونیم ایران رو حفظ بکنیم وقتی دستمون بهش نمیرسه؟ یک روزی ملت ما آزاد میشه و این روز زیاد دور نیست. انگلیس ها هم نمیتونن زیاد خمینی ها رو نگه بدارن. فرهنگ همیشه غالب میشه بر زور و ستم و قلدری. فرهنگ ایران هزاران سال غالب شده، بر چنگیز مغول غالب شده. اینها کی هستند که فرهنگ ایران بر اینها غالب نشه؟ من فقط متاسف هستم برنامه سیاسی نیست. خانم فتان آمدن؟ بعضیا هنوز نشستن میگن که ایشالله امریکایی‌ها چراغ سبز میدن ما هم میریم ایران. امریکایی‌ها چراغ سبز دادن، ما رو بیرون کردن از کشورمون. ما هنوز نمیخوایم این واقعیت‌ها رو قبول بکنیم. امریکایی‌ها چراغ سبز دادن که روح الله خمینی بر جان و مال و ناموس من و شما غالب بشه. ولی فرهنگ، حافظ، سعدی، مولوی یک روزی باعث میشند، این فرهنگ باعث میشه که خمینی ساقط بشه و فرهنگ بر ایران غالب بشه، مثل هزاران بار که این مسئله در تاریخ ما پیش آمده. مولوی زیباترین شاعر ایرانه، میگه نگفتمت مرا آنجا که آشنات منم، در این سرای فنا چشمه حیات منم، وگر به قهر روی 100,000 بار ز من، به عاقبت به من آیی که انتهات منم. انتهای ما ایرانه، پرچم شیر و خورشید، فرهنگ و ملت ایرانه. نامش جاوید، یادش زنده علی‌آقا. چقدر جاش این روزا خالیه و وقتی صحبتاشو نگاه میکنی و برخورد مردم باهاش میبینیم چقدر این آدم تنها بوده. بله. چقدر یکه وایساده بوده و چقدر سیبل شده بوده، چقدر هدف قرارش داده بودن از جریان‌های گوناگون و یه تنه وایساده بود تو روی تمام جریان حرفشو میزد، نه باج داد، نه ساکت شد، نه جریان انحرافی تونست جذب خودش بکنه فریدون رو. آره و اون تو اون فضایی که فریدون داره مشکلات فرهنگی که جمهوری اسلامی در واقع برای ایران به وجود آورده رو مطرح میکنه و یه عده دیدی که بهش میگن باید برقصه. بله. و حالا حاضر جواب بود، جواب میداد فریدون. پس از زبون فرخزاد عزیز که بر نمیشد اومد واقعا. ولی خب خیلی واقعا تنها بود و اگه دقت کردی حالا تو این تیکایی که گذاشتیم 2 بار عذرخواهی میکنه، ببخشید نباید سیاسی بگم، حالا سیاسی نیست. بعد سریعا به مردم اعلام میکنه خانم فتانه هستن و الان میان. آره. یه حوصله کنید، الان میریم تو غیر کمر و این داستانا. و اونا به هر حال اونجوری ان دیگه، خیلی احتمالاً دوست نداشتن راجع به این مسائل صحبت کنه، ولی دین خودش رو ادا کرد. واقعا یک وطن پرست بود که دغدغه ایران داشت برای ایران. اون دوره که متاسفانه اکثر ایرانی‌ها خیلی فکر مملکت نبودن، نمیدونستن چه مصیبتی بر کشور وارد شده، ولی الان فکر میکنم به خصوص نسل جدید خیلی قدر فریدون رو البته علی آقا الان هم داریم افرادی که اون گونه فکر میکنن تو سالن که مثلا فری باید برقصه. ما داریم کسایی که زنگ میزنن به اون میگن این برنامه‌ها چیه، این حرفا چیه، شعر یادت نره درست کنید و برنامه‌های شاد درست کنید و آن هم به زمانش بله حتما. اما خب این طرز فکر در جامعه همیشه بوده. این نیستش که بگیم حالا اون زمان بوده الان همه آگاه شدن، نه هنوز هم هست، اما خب خیلی بهتر شدیم، خیلی بهتر. ولی میدونیم که الان خاص اکثریت جامعه تغییر، همه دارن میدونن براش دارن تلاش میکنن یا تغییر رو میخوان. اون موقع اینجوری نبود، بیداری ملی اتفاق افتاده نبود و خب دیدی که خود فریدون میگه توی لس آنجلس علیه من مثلا برنامه ساختن که با تو به برنامه‌ات برس، شب بود بخون و چیکار به کار سیاسی داری. و خب به هر حال آدم تنهایی بود و کم نیورد، مبارزش رو ادامه داد و جونش رو داد برای. و من فکر میکنم علی آقا اگر جامعه هنری لس آنجلس آن زمان فریدون رو پس نمیزد، حالا بر حسب حسادت، بر حسب هر چی، اختلاف فکری هر چی، فریدون میتونست تو اون جامعه هنرمندان در الی زندگی بکنه، اینجور سلاخی نمیشد و جانش از دست نمیداد. این هم هست بله.
من اینجوری فکر میکنم. به هر روی رفقا میخوایم در رابطه با مطالبه گری صحبت بکنیم، در رابطه با اعتراض صحبت بکنیم، در رابطه با اعتصابات صحبت بکنیم، در رابطه با اینکه ما یک حقوق شهروندی داریم و اون حقوق شهروندیمون رو باید ازش بهره ببریم، حقمونه. الان در اتفاقی که افتاده شما به عنوان یک شهروند چه سوال و مطالباتی از مسئولین دارید؟ چه کسی باید پاسخگو این حادثه باشه؟ نه گمرک قبول میکنه، نه سپاه قبول میکنه، نه وزارت معادن و صنایع، هر چی، هر نهادی. هیچ کس گردن نمیگیره اتفاق افتاده. در انفجار مرگبار اخیر در بندر رجایی بندر عباس 10 تن کشته و زخمی شدند و خسارات بزرگی به زیرساخت‌ها وارد شد. نقش نهادهای نظارتی، مدیریت بحران، رسانه‌ها و حتی ما مردم در پیشگیری یا افشای چنین فجایعی چیست؟ ما حقوق شهروندیمون کجاست؟ نقشمون چیست؟ کی میتونیم ازش بهره ببریم؟ کی میتونیم اون نقش رو بازی بکنیم؟ آیا شفاف سازی، پاسخگویی و برخورد با مقصران به درستی انجام میشود یا شاهد سکوت و سرپوش گذاشتن هستیم دوباره و چند باره؟ آیا بله همین پرسش ها هستش که باید بهش بپردازیم. با ما خواهش میکنم تماس بگیرید، رو خط برنامه بیایید، در این باره با هم گفتگو بکنیم، خوراک ذهنی به هم دیگه بدیم و ببینیم این مطالبه گری رو چطور میتونیم پیش ببریم. یک فاجعه مرگبار علی آقا اتفاق افتاده، صدها اگر هزاران نه صدها خانوار داغدار و عزادار شدن و هیچ کس پاسخگوی اینها نیستش. ما مطالبه گریمون رو چگونه باید آغاز کنیم؟ چطور باید پیگیری کنیم و از کجا باید شروع بکنیم؟ در این رابطه میخوایم با هم دیگه صحبت بکنیم. پیش از اینکه تماس‌های تلفنی رو انجام بدم علی آقا خیلی مختصر پاسخ شما رو بشنوم در این باره و بریم سراغ تماس‌های تلفنی، چون میون تماس شما خیلی ساکت میشی و ناراحت میشم. خواهش میکنم. مسئله اینه که همونجور که گفتی حتی اگر همین آمار رسمی که تا الان دادن 1000 نفر زخمی و کشته و اینها داریم و یعنی 1000 نفر آدم یا جونشون رو از دست دادن یا زخمی برداشتن که به بیمارستان رفتن. این آدما خانواده دارن و این خانواده ها قاعدتاً باید مطالبه گری کنند، باید برن مراجعه کنند و حقشون رو بگیرند و در واقع اون کسی که مسئول این جنایت بوده رو به دادگاه بکشونن. قاعدش اینه، باید مطالبه کنن که چه کسی فرزند من، همسر من پدر من رو این وضعیت رو براش به وجود آورد. و هزاران نفر آسیب حداقل اقتصادی دیدن، خودروشون، خونهشون، شیشه هاشون شکسته، خیلی این اتفاق براشون افتاده. اونها میتونن مطالبه کنن. تازه من میگم اگر آمار رسمی که به نظر من آمار درستی نیست و به مرور اینا قطره چکانی آمار واقعی رو اعلام میکنن، هرچند ممکنه هیچ وقت هم اون آمار نهایی رو اعلام نکنن، ولی خب متاسفانه این تعداد کشته شده ها، مفقودین روز به روز داره بالاتر میره و راهش اینه که مطالبه گری کنند. اولا کارگرها سر کار نباید برن، اونی که محیط کارش بندره نباید بره سر کار. دلیلی نداره الان توی این وضعیت به کارش ادامه بده، میتونه خونش بمونه و میتونه اعتراض کنه که حق و حقوق من رو بدید، این آسیبی که به من رسیده. و اونهایی که کشته شدن خانواده هاشون باید مطالبه کنن و به میز محاکمه. متاسفانه خب دادگاه قضا هم خب به هر حال توی اما علی آقا ما میتونیم اون روند رو دنبال بکنیم، ثبت شکایت بکنیم، تشکیل پرونده بدیم، وارد سیستم بشه و حالا اگر اونا پیگیری نکردن دیگه توپ تو زمین اوناست، ما کارمون رو کردیم. آره، ولی خب توی جمهوری اسلامی تفکیک قوا به این شکل که وجود نداره. حالا ثبت شکایت هم نمی‌کنن ازت احتمالاً و شما میتونی اعتراض کنی. یعنی تنها راهی که برای مردم مونده اینه که کاوه‌وار اعتراض کنن و در واقع تجمع کنن، با هم بسته بشن و من مطمئنم که باقی مردم ایران که تمام تک تک این افرادی که در بندر عباس آسیب دیدن رو خانواده خودشون میدن و باهاشون همراه میشن. تنها راهی که میمونه همین اعتراض و اعتصابه. بله. و فکر میکنم که غیر از این راهی نیست، چون اون ثبت شکایت اینا یک روند پیچیده‌ایه توی جمهوری اسلامی که نه تفکیک قوا داره، دستگاه قضاش همشون حکومتی ان، در واقع مستقل نیستن و طبیعتا میتونن این روند دریافت شکایت ها، ثبت شکایت ها رو مختل کنن، نکنن. تفکیک قوا ندارن، به نکته خوبی اشاره کردی، ولی تفکیک دادگاه‌های گوناگون دارن. دادگاه فرهنگ و رسانه، دادگاه روحانیون، دادگاه ارتشی، دادگاه ورزشکارا، دادگاه میدونی برای اینکه بتونن سیطره نفوذ و سانسور و سرکوبشون رو بیشتر کنن، اونجا رو تفکیک کردن از هم دیگه که با هر کس یه جور خاصی برخورد کنن. اما تفکیک قوا نباید بشه. به نکته خوبی اشاره کردی علی. سپاسگزارم ازت. ولی اون دادگاه‌هایی هم که میگی متنوع، اونم بیشتر برای اینکه نونخورای خودشون، آدمای خودشون رو به استخدام در بیارن و الا
اساساً تمام سیستم دادگستری جمهوری اسلامی همون دادگاه انقلابه، همشون مثل همن. فقط اینا به خاطر اینکه آدمای بیشتری از مجموعه دور و بریای خودشون رو به کار بگیرن، این در واقع سازمان‌های موازیه که همشون در واقع یک کار رو انجام میدن رو تأسیس کردن. رفقا خیلی سپاسگزارم علی آقا از توضیحاتت. رفقا رو خط برنامه بیایید، خواهش میکنم در این باره با هم گفتگو بکنیم. ازتون درخواست دارم صحبت‌ها رو کوتاه‌تر نگه داریم که من بتونم دوستان بیشتری رو روی خط بیارم، نظرات بیشتری رو بشنویم و در رابطه با این موضوع مشخصاً اگر میتونیم صحبت بکنیم، اگر هم هر مسئله دیگه که فکر میکنید لازمه و واجبه به گوش همدیگه برسونیم، درباره اونم صحبت کنیم با همدیگه. سپاسگزارم ازتون پیشاپیش. بریم به شیراز با خانم مهسا صحبت کنیم. مهسا خانم درود بر شما، رو خط برنامه هستین. سلام امید جان، شب بخیر. شب شما هم آروم. همه ایران داغدارن، همه ایران دلتنگن، همه ایران اشک میریزه، ولی نمیدونم چیه چجوریه، همه دارن باهاش کنار میان. هیچ کس دلش نمیخواد تغییر ایجاد بشه، دلمون میخواد نمیشه. یعنی هیچ کس تلاش میکنن، حرف میزنن، راهشون رو میرن، ولی نمیشه، اصلا شدنی نیست. زندگی میکنن با گرونی، با بدبختی، با نداری، با فقر، با همه این مشکلات کنار میان. من صدها آدم تو شهر خودمون سراغ دارم که نداره، نون شب نداره، ولی کنار میاد. خانم مهسا به باکی که ببخشید، خواهش میکنم شما ببخشید، من میونو گفتای شما اومدم، پوزش میخوام، ادامه بدید. این فاجعه وحشتناکی که بندر عباس رخ داده، تلویزیون ملی رو که میبینید، هیچ، فقط سوشال مدیا هست که اشک همه رو در آورده، دل همه رو کباب. تماسمون پرید. من دیگه بعضی موقع میونو صحبت رفقامون رو میخوام سریع سری پرسشا رو داشته باشم پیش از اینکه قطع بشم. خب پیروز نبودم تا الان، باید استراتژیمو عوض کنم. کوروش بزرگ بهمون زنگ زد از سپاهان دوست داشتنی و زیبا اصفهان. کوروش جان درود بر تو، رو خط برنامه هستی. درود بر شما امیر عزیز و امید عزیز و علی عزیز و دوست داشتنی. درود. من صحبت کوتاه کنم چون ممکنه عزیزانی پشت خط باشن. لطف میکنید. امید عزیز متاسفانه فداتون بشم، متاسفانه مملکت ما، حالا من میخوام اگه بحث دیگه صحبت کنم، مملکت ما دچار کارمای خطرناک شده. امید جان، علی عزیز، کارمایی که گردن همه رو گرفته و متاسفانه ملت ما نسبت به این کارما بی‌تفاوتند و این باعث میشه که گردن همه رو بگیره. ما نسبت به جامعهمون، نسبت به اصالتمون، نسبت به 8000 سال فرهنگمون باید مسئولیت قبول کنیم. اینکه الان توی بندر عباس اتفاق میفته و یا توی شیراز، توی تهران، همه اینها گردن ماست، یعنی کارمایی که ما بهش داریم میرسیم و اگر هر لحظه نسبت به مسئولیتی که توی جامعه داریم هیچ اقدامی نکنیم، گردن بقیه و تنها گردن شهرها نه، همه ایران رو در بر خواهد گرفت. راهکار چیه کوروش؟ ببینید راهکار برای اینه که متاسفانه یک چیزی که هستش، ببینید امید جان، مملکت ما یک دست نیست. ببینید یکی از داستان‌های ما که خود اعلیحضرت اشاره کرده که باید اعتصابات باشه، من به عنوان یک کاسب اعتصاب میکنم، افراد دیگه هم اعتصاب میکنم، اما متاسفانه یه سری انسان‌های اسلامگرا، دو آتیشه، اما متاسفانه دستمال به دست، من نمیخوام زیاد حرفای زشت بزنم، هستن که اینها ورود میکنن و نمیذارن مردم یک دست بشن. ببینید مشکلات ما یه مشکلات ریشه‌ای دینی و اعتقادیه، متاسفانه که این باعث شده که الان کشور ما نه تنها الان 1500 سال درگیر یه سری از خرافات. بله تماسشون پرید. بریم تهران با آقای طاهری صحبت بکنیم. آقای طاهری درود بر شما، رو خط برنامه هستین. سلام و عرض ادب و احترام. بروی ماهتون قربان. علی آقا. درود بر شما. بروی ماهتون. خدمت شما عرض کنم که بزرگترین چالشی که هست این همه میان میگن همبستگی و از این داستان ها میگن، اینا همه تکراریه. چیزی که مهمه، من الان خودم 3 پسر دارم، 25 ساله، یه دوقلو 27 ساله.
بمونن برات. متاسفانه ما هر سری که شما رو داریم میبینی پسرای خودم نیستن، با توجه به اینکه اینا همون جوونایی هستن که ماها داریم دم میزنیم ازشون. یه خودم هول شدم، ببخشید. خواهش میکنم. چون اولین بارم دارم تماس میگیرم. لطف کردید. مشکل اینه که این جوونا رو به قدری گرفتار کردن و ما پدر مادرها رو به قدری بدهکار خودشون کردن که ما تمام ملت ایران جرأت بلند شدن یا بستن جایی یا اینا رو نداریم، چون همه بدهکارن به این دولت. با توجه به اینکه شما یه سر انگشتی حساب کنین 80 میلیون جمعیت، 8 میلیون تفنگ به دست، تمام قوا دستشونه، نمیتونیم ما حریف اوناشیم. پول دارن، آی طاهری، ثروت دارن. جون تمام کشورهای دیگه دنیا هم که مردم بلند شدن انقلاب کردن و سرنگون کردن اون دولت استبدادی رو، اسلحه داشتن، زور داشتن، زندان داشتن، تفنگ داشتن، بندر داشتن، همه چی داشتن و سرنگون شدن. درسته. من الان 50 خورده سالمه. خب من دوره‌ای بودم که تو 78 ماها همونایی بودیم که انداختن اون پایین. ما جوونای دهه 50 بودیم. ما 78 کار خودمون رو کردیم. 80 خورده ای هم باز که 80 چند بود؟ چه سالی بود؟ 88 هم تقریبا ماها بودیم دیگه. به بعدش 1400 و 402 دهه 60 و دهه 70 اومدن که آقای طاهری، من خیلی از مردممون از خودگذشتگی کردن، جان فشانی کردن، جان بازی کردن. بله خیلی هم رفتن، اما ما اصلا الان نمیگیم بیایم توی خیابون و بخوایم از این اتفاقا رقم بزنیم که خطرناک ما داریم میگیم آقا اعتصابات رو آغاز کنیم، اگر میبینیم نمیشه سخته از بایکوت کردن آغاز کنیم، فروشگاه‌های دولتی رو بایکوت کنیم، ازشون خرید نکنیم، نهادهای حکومتی رو بایکوت کنیم، مؤسسات حکومتی رو بایکوت. این که دیگه خطری نداره که. دقیقاً. ولی حالا اینجاش قشنگه، گوشت رو بیرون میده کیلو 1 میلیون، تو اون شرکت میده کیلو 700 تومان. منی که حقوقم برجی 30 میلیون، 40 میلیون، 50 میلیونه، آیا حق انتخاب دارم؟ بله. آیا حق؟ اینا واقعیت این مملکته. اینا میدونین، یعنی بعد یه چیزی هم به شما بگم، قربونت برم، یه چیزی هم به شما بگم به اقرار خداشون دوره احمدی نژاد. وقتی توی بگیم صد لطیان، صد کرج دعا میریزن، نمیدونم به دعا چقدر اعتقاد دارم. هیچی، من به دعا و طلسم و جادو به خرافات هیچ باوری ندارم. تو پرسپولیس فیروز داشتن میگفتن، تو پرسپولیس داشتین میشنیدین آقای گل محمدی چیز بود، گل محمدی. اونا هم بله چشم. پس آیه طاهری، ما میشینیم تا این سحر و دعا باطل که شد، بعد ببینیم چیکار میتونیم با کشورمون بکنیم. استاد چه حرفی میزنیم آخه؟ 80 میلیون ما رو دعا کردن، ما رو طلسم کردن، ما رو کمکاری خودمون، انفعال خودمون، گاهی بیخیالی خودمون، سازگار کردن خودمون با شرایط رو به دعا و طلسم و جادو تو سد لطیان فلان ریختن، تو سد کرج اینو ریختن ربط میدیم. فروشگاه‌های حکومتی رو بایکوت کردن و ازشون خرید نکردن ربطی به دعا و طلسم و جادو داره؟ مگه همین مردم طلسم نشده نبودن که طلسم شده نبودن به قول شما که 401 ریختن توی خیابون، حکومت رو تا لب پرتگاه سقوط بردن؟ طلسم بود این کارو کرد؟ آدرس غلط ندیم به هم، خواهش میکنم. سپاسگزارم ازتون که زنگ میزنید، در این برنامه حضور دارید، اما آدرس غلط به هم دیگه ندیم. سپاسگزارم ازتون. من یه نکته بگم. ببین این بایکوت ایده خوبیه، یه مدلی از نافرمانی مدنیه. خیلی هم کم هزینه است علی آقا. آره هیچ هزینه‌ای نداره. ببین آدما از حق انتخاب خودش رو استفاده میکنن، از اون مغازه نرن خرید نکنن، از اون اداره چه میدونم سازمان دولتی. ولی یه نکته‌ای که وجود داره، نیاز به هماهنگی داره و
تا کمپین ملی نشده خب نتیجه نمیده. علی آقا یه کاری نکردن هم نیاز به نه یه کمپینی باید بشه که مردم بدونن، اونی که مثلا چه میدونم توی آبادانه، اونی که توی ایلامه، اونی که توی زابله، اونی که تو مشهده، همزمان بدونن که آقا من از این فروشگاه فلانی که وابسته است به فلان سازمان دولتی خرید نکنیم. بله. خب این نیاز به یک شروع یک کمپین یک کمپین داره، کمپین ملی، که در واقع همه ایرانی ها بدونن که آقا قراره هموطنانشون خرید از این فروشگاه ها رو، خرید از این نمیدونم ایران خودرو رو مثلا، خب ثبت نام نکن، 1 میلیون نفر ثبت نام نکنید. بله. و خب این بعد ماشینی که آقا نمیدونی کی بهت میدن، چه رنگی بهت میدن، چه مدلی بهت میدن، چه مارکی بهت میدن. همین باید تبدیل به یک کمپین بشه. همینجوری ما بگیم خب همیشه این سوالی که من همیشه هر ایرانی دیدم اینو گفته که واقعا چرا همه میریزن حمله میکنن، خرید میکنن از ایران خودرو، ثبت نام میکنن همون شب اول. ولی خب دلیلش اینه که مردم فکر میکنه من نخرم اون میره میخره. باید یه کمپین ملی شروع بشه. حالا آدمای خود حکومتی ها برن بخرن، از اون فروشگاه برن بخرن، ولی میدونیم که اکثریت جامعه هموطنامون با هم داریم یک تصمیمی میگیریم، مثل کشورهای دیگه، یعنی توی شرق آسیا خیلی این مدل هست. بله. همزمان با هم یک کمپین شروع میکنن و یک چیزایی رو تحریم میکنن. این کار شدنیه. حق شهروندیمونه، حق انتخابمون، ازش بهره میتونیم ببریم. آره ولی خب همون برای شروع اون نیاز داره یه نفر این کارو بکنه، یه گروه این کارو بکنه، یه سازمان این کارو بکنه. آقا الان شهروندا به هم دیگه بگید، کسایی که دارید برنامه رو میبینید، کسایی که نشستید پای گیرنده ها، کسایی که دارید به ما گوش میدید، بگید، گوش به گوش بگید، دهن به دهن بگید، به جای اینکه از فلان فروشگاه زنجیره‌ای که متعلق به فلان نهاد حکومتی خرید کنم، برم از علی آقای بقال سر کوچه خرید کنم. هم اون حمایت شده، هم بیزینس های خرد پا میگیرن و میتونن رشد کنن. همینم که اونو تحریمش کردیم. شکلات صبحونه میخوای بخری از علی آقا بقال بخر، نرو فلان فروشگاه. گوشت میخوای بخری برو از کریم آقای قصاب بخر، نرو فلان فروشگاه. این که دیگه این کاریه که اصلاح طلبها خوب بلدن. خب مثلا کمپین همه نگاه ها به رفح هست، نمیدونم دیدی یا نه توی اینستاگرام یهو شروع کردن، نمیدونم چقدر آدمم آوردن و همون استوریا رو گذاشتن. نیازه که حتی فعالان مثلا فضای شبکه‌های اجتماعی این کارو بکنن. که نمیدونم ما از فلان فروشگاه خرید نمی‌کنیم، ما فلان کارو نمی‌کنیم. هر کمپینی میتونه اصلا چه می‌دونم اعتصابا هم حتی اینجوری باشه و از این طریق میتونی آدمای بیشتری رو با خودت جمع کنی. الان همین بچه‌هایی که در کامیونیتی ما هستن خودشون یه گروه بزرگ، یک اجتماع بزرگ هستن، میتونن آگاهی رسانی کنن. خودتون میتونید یک کمپین رو راه بندازید، یک موجی رو راه بندازید، ما هم حمایت میکنیم، ما هم آگاهی رسانی میکنیم، شما هم پیگیری کنید و ببینید از یک گامی رو یک جا باید برداشت علیا. اینی که هی من بنزم گردن شما بنزی گردنم، بعد همه دستجمع بنزیم گردن دو هتل 400 سال دیگه هم همین خواهد بود. بله. سپاسگزارم از توضیحات شما. من برم، یکی از رفقامون هستش در بندر عباس کار میکرده، در نیروی دریایی خدمت میکرده، رو اسکله شهید رجایی بوده کار کرده و الان از کشور اومده بیرون، روی خط برنامه است، میخواد برامون توضیحاتی رو بده. خواهش میکنم به گفته‌هاش گوش بدیم، شاید نکات خوبی دستگیرمون بشه. آبتین عزیز از انگلیس روی خط هستی، خوش اومدی به برنامه ما رفیق، گفتنیات رو میشنویم. درود بر شما امید عزیز. به روی ماه آبتین جان. به مهمانان عزیزتون علی حمید دوست و همکار خوبم با من امروز. خیلی خوشبختم امید جان. ببخشید من همونطور که دارم صحبت میکنم مثلا بغض گلوم گرفته، من سر کارم هستم ولی متوجهم. با تمام محدودیت هایی که داشتی زمان تو در اختیار ما گذاشتی و ازت سپاسگزاریم صمیمانه. انجام وظیفه است امید جان. مرسی از تو که اجازه دادی که من بیام تو برنامه صحبت بکنم. آقا امید، من قبل از اینکه وارد اسکله بشم به کار بکنم یک کارمند رسمی توی نیو دریایی بودم و خب دیدم اونجا نتونستم بیشتر از 5 سال دوام بیارم و اومدم بیرون. بله. حالا نمیدونم فرصت نیست که در مورد صحبت کنیم. مسئله اصلی اسکله است که میخوام صحبت بکنم. خوشحال میشیم. آبتین عزیز زنده باشه. آقا امید، من یه عکسی رو دارم، میتونم بعداً براتون از هر طریقی بخواد بفرستم که نشون میده جایگاه این شرکت ها در کنار اسکله رو و این شرکت سینایی که وجود داره. بله. این شرکت سینا در واقع یکی از هلدینگ های جهاد این مستضعفین، اگه اشتباه نکنم، بنیاد مستضعفان. بله، بنیاد مستضعفان است که خب میدونید که متعلق به سپاه. ببینید آقا امید، از زمانی که چندین سال پیش سپاه ورود کرد به اسکله شهید رجایی بندر عباس، تمام مشکلات، تمام بدبختی ها وارد شد. اصلا نمیدونیم من باید چی بهتون بگم، نمیدونم.
ولی مسئله اینجاست که ببینید ما در چیز کشتیرانی یک حروفی داریم که مربوط به مسائل نفتی میشه و یا چیزهای دیگه. مثلا برای شرکت نفت ما کلمه HCAMAN داریم، یعنی توی هر سندی این کلمه بخوره یعنی مربوط میشه به شرکت‌های نفتی، مواد آتش‌زا. هر فراورده هایی که وارد بندر میشه یه کد مخصوص خودش رو داره که نشون میده که این ماده چی میتونه باشه. کاملا متوجه شدم. مواد آتش‌زا به هیچ عنوان حق ورود به اسکله شهید رجایی نداره. یک معبده خارج از اسکله در نظر گرفته شده که باید به اونجا رفته بشه و اونجا تخلیه صورت بگیره طبق امنیت و حالا مسائل خودشون. این یکی از این. ما الان چند روزیه از دیروز سوالا در واقع دوستان من که من باشون صحبت می‌کردم گفت که بلاگرای بندرعباس رو فرستان توی اسکله که اونا بگن که آقا جان این پارافین بوده و پارافین باعث این چنین چیزی شده. ببینید سندهایی که وجود داره پارافین با کلمه MSDS شناخته میشه در سند و شما میدونید که اصلا چنین انفجاری پارافین آخه ذوب میشه، نه این چنین دودی، نه چنین چیزی، نه انفجار. آقا ببینید دوستان من میگن در سالن گمرک سالانی که شما تمام کارهای اداری رو انجام میدید، اونجا سیستم کامپیوتر هست و تمام این ورود و خروج ها ثبت میشه. میگه تمام این سیستم ها و تمام ذوب شده و هیچ سندی دیگه وجود نداره که شما بدونید که الان باید چه کار بکنید. درسته. آبتین عزیزم، گفتی از موقعی که سپاه اومد وارد اسکله شهید رجایی شد اونجا ریخت به هم و همه چی دگرگون شد. تا پیش از این که سپاه ورود کنه اونجا داستان چجور بود، شرایط چطور بود و چی کار کرد که میگی همه چی به هم ریخت؟ برای اون اگه میتونی کمی توضیح بده. ببینید خب به هر حال شما میدونید دیگه اونجایی که سپاه دست رو همه چیز در مملکت میذاره و همه کارهای مملکت شده. آقا امید وقتی زمانی که ورود کرد یک سری معبدها اختصاصی شد برای خودشون، یک سری کارها بار کانتینرهایی که ورود و خروج میکرد با امنیتش حالا شبانه تخلیه و بارگیری میشد. یک سری جاها رو اصلا نمیدونم اجازه ورود نداشتیم و تمام حقوق و مزایای دوستانمون اومد پایین. یعنی تا اون موقع برکت بود، تا قبل از که سپاه بیاد از نظر مالی، از نظر هر چیزی که شما فکر بکنید برای بچه‌ها عالی بود اونجا کار میکردن. ولی الان من پریروز که صحبت میکردم یکی از دوستان میگفت که این اتفاق که افتاد سپاه اومد در جا ورودی های مربوط به اسکله رو بست و یک سری کانتینرها رو خارج کرد. این چیزی که من شنیدم از دوستان، ولی حالا نمیدونم، یه سری میگن شمش طلا بوده تو اون کانتینر و یه سری میگن نه یه سری مواد دیگه بوده. اینو من حالا نمیدونم درست تایید بکنم. شما بعد دوستان و همکاران سابقتون آیا کسی رو در واقع مطلع شدین که آسیب دیده توی این انفجار؟ بله من آبتین عزیزم میدونم منقلب شدی، دگرگون شدی. آبتین خودش بچه آبادانه، اونجا دنیا اومده و بزرگ شده، اما سالها بندرعباس بوده و بزرگ شده و زندگی کرده و خودشو بندرعباسی میدونه. میگه رفیقای من کسایی که باهاشون دوست، چون پیش از برنامه با آبتین صحبت کرده بودم، میگه اونها چند تا خودش توضیح میده. آبتین عزیزم گوش میکنیم. بذارید اول که من به زبان بندری از تمام مردم ایران تشکر کنم، از تمام ایرانیان عزیز که به همشهریان من کمک شد که تنها شدن از لحاظ خون، از لحاظ مالی، از لحاظ آتش نشانهایی که هوندن و تشکر کنم از سر تا سر ایران کمک شد که خیلی افتخار کنم که به عنوان یک بندری همه. دم شما گرم بامرم. آقا امید نمیدونید، ببینید این دوست عزیزم که بهتون گفتم آقا امید این تازه دامادی که فوت کرد متاسفانه تازه 20 روز بود ازدواج کرده بود. آقا امید امروز تشییع جنازه‌اش بود تو بندرعباس و خدا تمام مردم از یک سری مردم از سر تا سر ایران اومده بودن اونجا توی بندرعباس واسه تکزیدن این دوستمون به نام علی تیمازاده. این 20 روز بنده خدا بود ازدواج کرده بود. آقا امید این جواب این خانومش کی میخواد بده؟ جواب مادرش کی میخواد بده؟ مادری که با 1001 آرزو این بچه رو داماد کرده. برادر دوست خودم محمود ظهیری بچه خرمشهر بودن، اونا تو شهرک اداره بندر با هنر بندرعباس زندگی میکردن. واقعا پاسخ ملت ایران رو ما نمیدونیم کی میخواد بده، غیر از سوای اون نسل 57 که این نکبت وارد زندگی ما کرد. واقعا دیگه نمیدونم کی باید پاسخگو باشه. آقا امید جان، امروز پدر افشین افرن یکی از کشته شدگان، پسر 19 ساله‌ای که کشته شد، بله لباسای پدرش، لباسای اون بچه رو به پدرش تحویل دادن با مدارک، لباسایی که تعویض کرده بود، لباس کار پوشیده بود و روز سر کار.
این پدر نمیدونست باید چه کار کنه. ای وای. فکر کنید شما ویدیوشو بچه دوستان من برای من فرستاده بودن، فقط لباسای اون بچه رو بهش تحویل دادن. اصلا اون دیوانه شده بود اون پدر. ببینید شاه ما گفت، دستور خودش رو داد، بیانیه‌اش رو صادر کرد. مردم تو رو خدا خواهش میکنم به حرف شاهمون گوش کنید، اعتصابات رو شروع کنید، پشت هم باشید. ما مردم فقط میتونیم به داد هم برسیم، هیچ کس نمیتونه. الان دوستان من در لندن، آقا شما خیلیشون رو میشناسید، هر یک شنبه جلوی سفارت ننگین جمهوری اسلامی میرن اونجا اعتصابات برگزار میکنن، تظاهرات میکنن. خب چرا نمیرین به اونا بپیوندید؟ یک شنبه از تعطیل، نه سر کار نه کسی. من خودم منچستر زندگی میکنم. بله. بچهای ما هنوز دست نکشیدن، هنوز دارن مبارزه میکنن. خیلی ها هنوز درگیر مبارزه هستن و امیدوارم این مبارزه پاسخ بده. آبتین عزیز دوست داشتنی، میدونم سر کار هستی، زمان تنگه و محدودیت داری و اون صحبت میکنی، بیشتر از این زمانت رو نمیگیرم. ببخش اگه حالتو خراب کردیم و دمت گرم که اومدی یاد رفیقاتو زنده کردی، راجبشون صحبت کردی و سری اطلاعات به ما دادی. ازت سپاسگزارم. زنده باش آقا امید. به هر حال من دوست دارم درباره زمانی که در ارتش هم کار میکردم صحبت کنم، ولی هر موقع حتما خیلی کوتاه میتونیم در خدمت باشیم اگه به درازه یک دقیقه. الان من فکر میکنم که زمان میبره، اگه نیاز بود در فرصت‌های بعدی حتما باهات خواهیم بود. خوشحال میشم. آبتین عزیزم سپاسگزارم از زمانی که در اختیار ما گذاشتی. زنده باشید. جاوید شاه، پاینده ایران. الان بچه‌ها شروع کردن تو کامیونیتی یک شعار تازه ساختن، فرمان شاهمونه ما میمونیم تو خونه، اعتصابات سراسری رو رقم بزنید. فرمان شاهمونه ما میمونیم تو خونه، اعتصابات سراسری رو رقم بزنید. بریم علی آقا نکته اگه هست. من نه خیلی دردناکه و خیلی مایه تاسفه و هیچ نهاد مستقلی هم نیست که بره به داد این خانواده ها برسه و واقعا نمیدونم، چون طبیعتا الان فضا بسیار امنیتیه اونجا، به شدت امنیتیه و همه چی داره کنترل میشه. روایت رسانه‌ای در دست جمهوری اسلامیه. به نظر من خانواده ها باید اطلاع رسانی بکنن، حداقل برای دادخواهی خون فرزندانشون یا حتی خانواده افرادی که زخمی شدن باید اطلاع رسانی کنن. بله سپاسگزارم علی قصاصی. رفقا در رابطه با مطالبه گری و دادخواهی می‌خوایم صحبت بکنیم. از کجا باید آغاز کنیم؟ کدوم نهاد رو باید مسئول قرار بدیم و کجا باید مطالبه گریمون رو انجام بدیم؟ در این باره خواهش می‌کنم بیاید با هم دیگه صحبت کنیم، فکران روز امروز هم ببینیم به کجا میرسیم. محمد از شیراز زیبا به ما زنگ زده. محمد درود بر تو، رو خط هستی. درود آقا امید. درود علی آقای حمید عزیز. درود بر شما. خدمتون که عرض کنم من سال 402 هم بارها آقا امید مزاحمتون شدم، باشون تماس گرفتم و نوید افکاری رو قرار دادم اسم خودم. بله. ببینید منم همسن و سال همون آقایی هستم که چند تا تماس قبل تماس گرفتن و گفتن 50 خورده ای سال دارن که ما رو جادو کردن فرمودن. آره ببین دقیقا من عزیز منم همون هستم، منم تو همین مملکت با همین سختی ها با همین مشکلات هستم و خدمتتون عرض کنم اگه شما خاطرتون باشه آقا امید گفتم من سکته مغزی کردم و نمیدونم خاطرتون هست یا نه. امیدوارم بهبودی حاصل شده باشه. خواهش میکنم سلامت باشین. ولی 401 خودم و پسرم توی تمام اعتراضات شرکت میکنم. آقا این حرفا چیه؟ باید بلند شد آقا، به خدا بسمونه. تسلیت یه روز نمیدونم سانچی، تسلیت یه روز نمیدونم بندر عباس، ایران تسلیت، پرواز اوکراین تسلیت. بابا تا کی به خدا نوبت ما میشه. ما باید بلند شیم. ببینید شما میگید علی آقا میفرمایند، ببخشید من مقدارم هیجان زده میشم، معذرت میخوام. علی آقا میفرمایند مبارزات مدنی. من از 401 تا حالا از فروشگاه‌های تیرازیست و کوروش که فروشگاه‌های سپاه هستن یک دونه خودکار خرید نکردم. الان 6 ماه قبض آب و برقمو ندادن. 10 بار اومدن قطعش کنن اینجا. من توی خونه سر و صدا کردم. حالا هرچی اینی که از دستم می اومده. درسته. هر کس به نوبه خود. بله واقعا هر کس به همون مقدار. ببینید تو 401 یه خانم 75 ساله بود توی شیراز، توی وسط اعتراضات ایشون پاهاش یه جوری بود اصلا نمیتونست یه قدم از قدم برداره، ولی
غروب که اعتراضات شروع میشد میومد بطریای آب معدنی رو چیده بود توی یخچال خنک کرده بود، میومد بعد با این نسبت در آپارتمان این جوانایی که گاز اشک آورد میرفت توی چششون، اینایی که نمیدونم اسپری فلفل وارد چششون میشد به اینا بطری آب میداد. اگه هر کس به اندازه همین توانش، به اندازه توان خودش، من یه دستم فلجه، با یه دستم با فریاد مرگ بر دیکتاتورم که میتونم برم توی خیابون بگم مرگ بر دیکتاتور. دورت بگردم. اگه همه به همین خواهش میکنم، وظیفه است. من اگه کشته بشم آینده پسر و دخترم بهتر از من باشه هیچ باکی نیست. من نمیخوام بگم شجاعم آقا امید، نه به خدا، از من خیلی شجاعتر دلیرتر ایران داشته و الان داره، ولی به خدا بس کنیم به وظایف شهروندیمون اگه واقف باشیم دیگه بحث شجاعت نیستش، بحث انجام وظیفه است. دقیقاً وظیفه است. و ببینید یه دست صدا نداره. من الان اگه یکی بیاد همینجا وسط میدون شیراز، من از هیچ کی، ببینید من به شما 3-4 مرتبه تماس گرفتم، دوستانم گفتن نیومدن بگیرن، گفتم کی بگیره؟ کی؟ آقا بیان بگیرن، منو بگیر. چرا میترسیم بابا؟ ترس برادر مرگ آقا امید. بله. ترس برادر مرگ یه بار شیونم یه بار. محمد عزیز سپاسگزارم از تماست و اینکه به وظایف شهروندی خودت واقفی و در حد توانت داری کار انجام میدی. خیلی ازت سپاسگزارم. علی آقا اگر موافق باشی سری بزنیم به کرمان با خانم سارینا صحبت کنیم. سارینا جان درود بر تو، رو خط برنامه هستی. با درود به شما و خسته نباشید. خواستم بهتون بگم که ما واقعا روی این مسئله خیلی ناراحتیم، نمیتونیم تحمل کنیم، ولی از اینکه تمام کشورمون داغدار شده همه میتونن از همه جای ایران با تمام قوا بلند شن بیان و چی بکنن، با سنج و با دمایی که میزنن عزاداری خودشون رو به گوش همه برسونن و از همه کل کشورم که داغ دارن از همه جا میتونن بیان. به خاطر همین مسئله هیچ کس هم نمیتونه جلوشون دادخواهی خودشون رو به این صورت از همه جا با هر وسیله‌ای که میتونن خودشون رو به تهران برسونن بدون اینکه کسی بتونه جلوشون رو بگیره. تا کی میخوام بشینن آخه؟ الان این اتفاقی که برای مردم عزیز بندرعباس و هممیهنانمون افتاده فکر میکنید از کجا ما باید مطالبه گری رو آغاز کنیم؟ خیر کدوم نهاد رو باید بریم بگیریم به زبان ساده؟ تماسشون برید. بله. یکی از رفقامون آقای منوچهری عزیز از رفقای همیشگی و وفادار ما هستن، از همینجا درود ویژه میفرستن به ایشون و تمام دوستانمون. گفتن مگه میشه بشینیم و آزادی رو بهمون اهدا کنند؟ نه، باید مایه گذاشت، باید هزینه داد، باید مبارزه کرد تا به اون چیزی که میخوایم برسیم. البته به مبارزات خیابانی و اینها هم اشاره کردن که ما اعتراضات و اعتصابات رو، نافرمانی‌های مدنی و مبارزات خشونت پرهیز رو خیلی بیشتر بهش علاقه داریم و بهش باور داریم تا مبارزات خیابونی. اصلا ما این کاره نیستیم، اما با همبستگی و اتحاد علی آقا، با همون بایکوت کردن، یه سری نهادها رو نرفتن، خرابکاری‌های شرافتمندانه انجام دادن، کارشکنی کردن در روند پیشبرد کارهای حکومت، میتونیم یک سری گام‌ها رو برداریم تا بتونیم به اون حضور میلیونی تو خیابون برسیم. بله، ولی خب مبارزه خیابانی همون اعتراضات دیگه، یعنی میریزین تو خیابون. اگه جمعیت میلیونی به خیابون بیاد یا چند ده هزار نفری در بعضی شهرها، من به نظر من خیلی موثر خواهد بود. ولی برای رسیدن به اون مرحله نیاز داره مقدمش همینه که مردم احساس کنن همبستن با هم، یک کاری رو با هم دارن پیش میبرن. اون اعتصاباته. اگه اون کلید جرقه اعتصابات بخوره و در واقع اون باز بشه در اعتصابات، من فکر میکنم اون شروع ماجراست و بعد حتما به خیابون ها و اعتراضات گسترده چند ده هزار نفری و چند صد هزار نفری و چه بسا میلیونی هم خواهد رسید. سپاسگزارم از توضیحات علی آقا. سری بزنیم به کالیفرنیای آمریکا، با رضا صحبت بکنیم. رضا درود بر تو، رو خط برنامه هستی. سلام استاد. بروی ماهت رفیق، خوبی؟ من سریع عرض میکنم خدمتتون، بار دومی هستش که این افتخار داشتم که با برنامه شما بتونم تماس بگیرم. تسلیت میگم به تمام هموطنان عزیزم. در چند مورد میخواستم صحبت بکنم، نمیدونم چقدر وقت دارم، ولی سریعا عرض میکنم خدمتتون. اولا خواهشی که ازتون دارم، شما در مورد این
حکومت کثیف اسم جمهوری اسلامی رو نام میبرید. خواهش میکنم، جمهوری خودش معنای خاص جدایی داره. ما این رو میتونیم بگیم مافیای اسلامی ایران. این نامیه که خودشون رو خودشون گذاشتن، ما براشون بر نگزیدیم. حالا به این اسم اگر گفته بشه به نظر من خیلی بهتره. مافیای اسلامی ایران تمام شرکت ها، چه دولتی چه خصومتی چه خصوصی، همه اینا به نوعی وابستن و کار پولشویی انجام میدن. تمام 99% شرکت ها به این صورتن. این از این. در مورد بندرعباس من خیلی در تمام بنادر ایران کار کردم. وضعیت بارگیری، وضعیت جابجایی، چطوری توی به حساب توی انبارها جنس رو میارن، اظهارنامه ها به چه صورته. اگر سوالاتی هست در خدمتتونم. بله. در مورد در اتاق مطالبه گری و اینکه این حادثه رو ما از کجا باید پیگیری کنیم. مطالبه گری رو قبلا هم عرض کردم. من با علی آقا خیلی هم نظر هستیم که این احتیاج به یک شجاعت، آدم باید یک جایی تو زندگیش خودشو بذاره توی بره برای این آزمایش که ببینه چند مرده حلاجه. آدم باید یه تاریخی رو تعیین بکنه و خیلی قوی تر از این بیانیه معمولی، بیانیه خیلی قوی باشه از یه تاریخ مشخصی که آدم بیاد ببینه خودش با خودش چنده. آیا این ما مردمی که میگیم که آقا ما خواهان این مسئله هستیم، آیا میان برای اعتصابات عرض کردم بسیار نکته مهمیه. باید آدم یه جای خودشون نشون بده. اگر اون چیزی که ما مردم ایران میخوایم، اون طرف هم باید این نشون دادن رو که نشونم داده باید آدم بیشتر سعی کنه. یه جایی باید بیاد ببینی که آقا این توقعی که دیگران از من دارن، منم از دیگران دارم، چطوری این رو باید به شدت و عمل بدم. اینا مسائلی که هست. در مورد بندرعباس اگر سوالی هست، در مورد جابجایی کانتینرها، من فکر میکنم معمولا مانیفست دارن، مانیفست بار دارن. اگر بار این، من فکر نمی کنم یک جای تجاری اصلا بیان یک بار غیر تجاری رو بذارن. این فیلم ها و عکسایی که من دیدم اصلا با هم دیگه همخونی نداره. نمیشه یه باری بیاد یه جا. اینا همه مانیفست دارن، کجا جابجا میشه، کجا میاد. حتی کانتینرهایی که رو هم قرار داده میشه، صفحاتی میشه، همه اینا. ولی اعمال نفوذ احتمالاً کردن و احتمالاً نه که قطعاً اعمال نفوذ شده و به هر حال محموله‌ای که متعلق به نهادهای حکومتیه اومده در جایی و امنیت کل بندر رو به خطر انداخته و نتیجهش رو دیدیم. من یه نکته راجع به اون جمهوری که دوستمون حالا گفتن جمهوری، بله من اصلا نفهمیدم چرا. خود ایشون بودن. همون گفتن جمهوری اسلامی نه، ولی جمهوری دیگه همین کلا جمهوری دو حالت داره، یا میشه جمهوری اسلامی یا جمهوری بعث عربی سوریه یا جمهوری صدام حسین یا میشه جمهوری طالبان یا میشه، یعنی توی منطقه خاورمیانه جمهوری همینه. اتفاقا علی آقا جمهوری اسلامی رو باید بهش بگیم به نظر من که فراموش نکنیم اگر یک سری اسلامگرای افراطی ایدئولوژیک تشکیل جمهوری بدن توی کشور، نتیجهش میشه چی؟ نه ما آخه یه سری چپ افراطی هم دیدیم جمهوری تشکیل اونا هم از اینا بدتر. اونا هم از اینا یکی از یکی به درد نخورتر، پلشتر. توی خاورمیانه جمهوری معنیش همینه. حالا این به هر حال یک قالب اسلامی هم برای خودش داره و الا اساسا جمهوری نتیجهش در کشورهای خاورمیانه همینه. فردا عربستان سعودی بشه جمهوری، نتیجهش میشه تمام این کارهایی که داره میکنه همه میشه عقبگرد و دوباره برمیگردن. یه چیزی مثل جمهوری اسلامی، حالا شاید با یه ذره نمک و فلفل، حالا سنی دیگه، شیعه نیست، سنی میشه و خیلی فرقی نداره. شما صدام جمهوری بود، نمیدونم اسد سوریه جمهوری بود، همه این کشورها دیگه. بهترین نمونهش اردوغان دیگه، نه بهترین نمونه اردوغان دیگه اون جمهوریه. و اگر چه من میراث آتاتورک و ارتش ترکیه نبود که همون هم الان یه چیزی شبیه جمهوری اسلامی و جمهوری اخوان المسلمین دیگه. و برای همین من با اون تبصره‌ای که دوستمون اعتراض کردن متوجهش نشدم. منم متوجه نشدم راستش بخواین، ولی من فکر می‌کنم باید به نام جمهوری اسلامی بگیم، یادمون بمونه اگر اسلام بخواد جمهوری تشکیل بده چه گندی به بار میاره. بریم سراغ رفیقمون سعید از قزوین بهمون زنگ زده. سعید جانم درود بر تو، رو خط هستی. درود بر خدمت شما آقا امید و علی آقا. درود بر شما. درود به شما آقا سعید.
در خدمتیم. حال شما چطوره؟ قربونتون. آقا من الان این پنجمین بار دارم تماس میگیرم، هی قطع میشه، دوباره مجددا موفق شدم. من خواستم خدمتتون عرض کنم که با ماشاءالله ایشالله نمیشه. بله. الو. نه داریم گوش میکنیم ما. الو. صداتون رو داریم. ببخشید. مخلص. ببخشید من اون آقایی که نمیدونم به اجنه و دعا و اینا چیز بود، بابا این حرفا دیگه مال 2000 خورده سال الان که نیست دیگه. آقا ما باید با همه این نهادها مثل همه سگ زد برادر شغال است، با همه این ارگان ها باید برخورد کنید. چه برخورد؟ یعنی بایکوتشون کنید؟ بله تماسمون پرید با شوربختی. اجازه بدید من تماس‌های خارج از کشور داشته باشم تا تماس‌های داخل وصل بشه. دوباره خانم زهره از کشور پادشاهی نروژ با ما تماس گرفتن. خانم زهره رو خط برنامه هستیم. با سلام، به خاطر برنامه خوبی که داشتید. من فقط می‌خواستم نظرمو خیلی کوتاه بگم در مورد اعتصابات که صحبت می‌کنیم. ما هممون می‌دونیم تو ایران وقتی بخوای جای استخدام شی فرق نمی‌کنه، دولتی حتی خصوصی، از 100 تا غربیل آدمو میگیرن تا انتخابت کنن. یعنی باید شما نمازخون باشی، نمیدونم خودتون میدونید کلی چیزایی که مربوط به جمهوری اسلامی و اون شرایط داشته باشین تا استخدامتون کنن. در نتیجه اگر منتظر اعتصابات از طرف این آدما که خودشون از خود اینا هستن، باید بگم یکم مشکله. و در مورد نه ولی اینجوری نیست. شما راجع به ادارات دولتی همچین گزینش‌هایی ممکنه بشه، ولی که کارمندا و نمیدونم کارگرا و اینا که گزینش نمیشن، نه کسی نماز در واقع ازشون تست نماز میگیره و اینها. منظور ما اونهاست، مردمی که ناراضیان. اون بازنشسته‌ای که الان به جایی در واقع نمیرسه اون که دیگه چیز نیست که، یا چه میدونم کارگری که برای شرکت نفت کار میکنه که گزینش که نداره، کارگر کار یدی میکنه و اینها میتونن اعتصاب کنن. بله. و در مورد این اعتصابات که شما میگی، من فقط میخواستم بگم کجا هستن اون بازنشسته هایی که میان تو خیابون داد میزدن سفره ما خالیه، الان کجا بیان ببینن که جای آدما خالیه؟ یا مثلا اون صنف‌های مختلف، معلما، پرستارا یا کارگرا، الان اونا کجا؟ الان اونا میتونن به همین بهانه هم که شده بیان بیرون، در این حال که در رابطه صنف خودشون صحبت میکنن، بتونن خیلی راحت مثلا آدمای دیگر هم جای خودشون با خودشون بکشونن. یعنی که اینا شروع کنن از اینا طرفداری کردن. قطعا باید این زنجیره شکل بگیره. خانم زهره خیلی از شما سپاسگزارم، بیدرنگ ازتون جدا میشم. یک تماس از بندر عباس دارم. خانم شیدا به هم زنگ زده. شیدا جان درود بر تو، رو خط هستی. سلام، وقت شما بخیر. به روی ماهتون خانم. متشکرم، خوشحالم میتونم باهاتون صحبت کنم. ما هم و دوست دارم پیش از آغاز گفتگو از طرف خودم و تمام همکارانم بگم خواهش میکنم ما رو در غم و مصیبت خودتون شریک بدونید. خواهش میکنم. این مصیبت متعلق به تمام مردم شریف ایرانه. و اینکه من هم به نوبه خودم خیلی متاسفم. در مورد این موضوع که خیلی کوتاه اینو صحبت کنم که کاش مردم بندرعباس مقدار مراقب خودشون از این جهت که به هر حال شفاف‌سازی نشده و آلودگی هوا اینجور چیزها اعلام نشده، کاش بتونن کمتر خروج داشته باشن بیرون از شهر. صرفا فقط همین رو بگم. و اینکه موضوع اصلی اینه که با پیرو تماس اون عزیزی که راجع به طلسم تماس گرفتن، خیلی نمیخوام توضیح پیچیده و گسترده‌ای بدم راجبش، ولی خب بنده خودم شخصی هستم که خیلی اهل مطالعه علم، فیزیک و چیزهایی هستم که بتونه خودش رو ثابت کنه. اما پیرو اطلاعاتی که داشتم توی سالهای اخیر و چیزهایی که دنبال کردم، فقط میتونم بگم که میتونیم نظر این شخص عزیز رو انکار نکنیم و صحبت هم اینه که این اتفاق ها میتونه تاوان خونخواهی های طلسم های حکومتی باشه و ما تنها کاری که توی اینجور شرایط میتونیم انجام بدیم اینه که سطح فرکانس بریم یه دعانویس قوی تر پیدا کنیم که طلسم اینا رو نابود کنه. نه، موضوع اینه که وارد فاز غمی که اینا دنبالش هم نشیم که حداقلش هم کار نکنه، چون اینا به هر حال دنبال چیزهایی هستن که ما از اونا اطلاعی نداریم و خب همچین چیزهایی وجود داره. ما نمیتونیم اینا رو انکار کنیم لااقل 100%. اجازه میدید من نپذیرم ازتون؟
میتونم. این اختیار رو دارم که بله 100% میتونید نپذیرید. میگم من خودم هم سخت بود پذیرش این مسائل برام، اما خب به هر حال فقط گفتم که کاش مردم ایران توی اینجور شرایط یه مقدار توی اینستاگرام فضاها اون عکس و فیلم های ناجور از سوختگی ها و اجساد و اینجور چیزها رو کمتر انتشار بدن و موزیک های غمناک و اینجور چیزا. این درد رو هممون داریم. بله. اما سطح فرکانس با اینجور چیزها خیلی میاد پایین. خانم شیدا، من حالا خارج از بحث برنامه چند تا پرسش دارم. از این به من بگید ببینم هوای بندر عباس الان چطوره؟ هوای بندر عباس که الان وقتی 40 درجه سانتیگراد باشه خب مسلما نه بادی باشه نه هوایی. من فقط بیشتر به آلودگیش با توجه من منظورم همون بود، نه شرجی و گرما. بله منظورتون با توجه به انفجار هست. مسمومیت در هوا. بله مسمومیت در هوا مشخص نیست، یعنی دیده نمیشه، نامرئیه، اما خب خانم هیچ مسمومیتی دیده نمیشه. بله دقیق دیده نمیشه، ولی خب خیلی ممنون. اگه بیرون بدون ماسک حضور داشته باشید کاملا میشه سوزش گلو و چشم رو حس میکنید. بله خیلی سپاسگزارم ازتون از تماسی که با ما داشتید و اگر ما بر این باوریم که ما رو طلسم کردن و دعامون کردن علی آقا، دیگه بین 80 میلیون دو تا دعانویس قوی پیدا میشه که بنویسید باطلش کنید. نه این آوردن در واقع شأن کار سیاسی اصلا چه حرفیه؟ میدونیم ماجرا اینه اگه طلسم کار میکرد که اون کشورهایی که طلسم خیلی رایجه، خیلی تو آفریقا رمال‌ها و نمیدونم مرتازهای الان همه ثروتمند و پرقدرت و اینا بودن. نه حالا یه چیزای ماورایی بعضیا میخوان باور داشته باشن ولی در حد همون چش و همچشمی و نمیدونم دعا برای ولی امیدوارم اون دست افراد که به این چیزا باور دارن همون کسایی نباشن که عکس خمینی رو تو ماه دیدن و قسم میخوردن که دیدن. خود حکومتی‌ها احمدی نژاد و اینا یادت میگفتن که اینا به رمال دارن و نمیدونم حالا فوتبالیا تو جمهوری اسلامی اینجوریان، ولی خب در ماجرای سیاسی ملت ایران از این ماجرای خرافات و این صحبت‌ها گذشته و با آگاهی و خرد میتونه جمهوری اسلامی رو سرنگون کنه. خیلی سپاسگزارم علی آقا. رفقا سپاسگزارم که زمان گرامتون در خیر من و همکارم در شبکه من تو قرارداد ما رو برای تماشا انتخاب کردید. دست ما بگیرید و ول نکنید، ما جز هم کسی رو نداریم. خداحافظ.